با یادت مبتلا کردی تو هم یادی بکن از من تو هم یادی بکن از من شیرین جان خمیره کت خوشروی اومد است بچیم رئیس بابا پروا نکنید کوشش میکنیم که همین سال پختران بار زیاد السلام علیکم بار زیاد اجرا کنیم من همه قوتم را میتیم انشالله ناز میشود رئیس بابا پروا نکنید خوشبختترین دختری دهه‌ای از چی دانستی؟ همه از بزرگواری بالای دهه بخت و شادی میطلبن ولی تو فقط شکر و سپاس میکنی شکریم که من خاله دارم از همه جهت آسودم دیگری چی لازم؟ هزاران شکر لیکن دل پسر خاله‌ات را فهمیدن مشکل وای هم تو را دوست میداره با خدا اما نمیدونه که دل تو چی میگوید شیرین لبه دل من در همین مکتوب را برده بریزا رسان تو بله ای بس ریزا خورسند می شود اویسته تا مکتوب احتیاط بکن که هیچ کس نبینه ریزا مکتوب از کی؟ از مایسره از مایسره؟ شناختی؟ رحمت این چی باشد؟ لاولو این لباف است نصیب باشد سال آینده توی اجازت شما رئیس بابا با هیچ کس زمین نمیدیم بس حلیم کی؟ آها البته با اجازت شما و علیکم السلام رئیس بابا ما همه مسئله ها رو دیده برآمدیم مصلحت کردیم همه کارو حل می شود البته پاشا چقدر شمایا فایده هر دو شرکت دو برابر زیاد می شود برامد فایده خوب است ولی غیر قانونی است بس می شوید آشنا یا می ترسید من غیر خداوند از کسی نمی ترسم ولی قانون را هم یگان وقت بیرون نکردم بلوند پاشا چقدر شمایا مونید و قانون برای کی در کن برای عوام برای اون که جمعیت به یک مجرا جاری شود و مشهر بچه ها از قانون نمی ترسید آخر قانون کی برآورده است کی ما و شما بر این آدم کارهای تجارتی من در دایره فقط قانون است و فایده همدیاران از قانون ترسی اختیار من رفت خوش آمده واقعا بگو سرشوی ماکسیم خوشت بدی این دعوت آمید تشکر این خیال خام تو هیچ وقت عملی نمی شود راه تو دیگر است و راه من دیگر
باشه. فایده را خودت خوردنی و با بهانه قانون روی سیاحت سفید میکنی. متهم. سالم. لبای با شمس‌الدین شریف زاده مصلحت نپخت. از جای جانش گیرید. از جای جانش؟ یعنی از پسرش؟ همه واسطه ها را استفاده برید. چه؟ آخر وی از دیگر عالم است. چی؟ شما را برای چی میخورانم؟ 2 روز مهلت. از نتیجهش هر روز به من حساب میدهی. علاجش را میابیم علاجش را. من نمیمانم که امپیره من زوال یابد. دو Oj, سه sakar! خر شد مایکروفون منو مایکروفون چارباغ بالا چارباغ پایان کنار بلند ای شیرین جان کنار بلند ای شیرین جان کنار بلند ای چارباغ بالا فروین چارباغ بالا کی فروین تست فروین وقت نیست تست فروین فرودن بالا پوش güzel Musu, güzel Mecik Kamaşin, güzel. Çarvaki bola, çarvaki foya, çanar balend ay şirin can, çanar balend ay şirin can. İşgay ahiran, fırayın ama. Fırayın. Fırayın ama. Ben maşin meşhur, fırayın ama. Hay!
Asma bro. Asma bakap. Çi bekorçişti? Haykun. Koy doğru kalkoz Haykun. Haykun. Darbe moşini. Bırak taram çayka. Hey! Tamam duklara koy kuşuru. رنگی مایمون شدن خبرت کرد مایا بینا Bu kadar maskara nakmeyiz. Raftem kona. Hayrola. Ne dada boşad, ne dada boşad. باری آخرین Rahmat aka. به پول ولی شما باید قرض خود را سپارید نسپاریم اکا بعد یک دو روز می شود. یک مصلحت نغز است خوب چه مصلحت؟ انوای هم کرستون کی؟ میرزا میرزا بچه های سر پول می نماید Vay pakanaş taciri kalaot. انا دیدید خدا خودش به شما داده است و شما نمیفهمید ای او بابای هم معیشت مردانه کردن را یاد دیه یعنی چطور؟ ایستید راهش را من به شما میفهمانم شد؟ حبیبا الله بای تراکتور در اینجا چیکار میکند؟ تراکتور رئیس آوردگی ماشینشون چی؟ ماشینشون 2 روز باز در تعمیر است ای رئیس آقای شیرین او در کجا میگردید؟ حشر داشتیم راهی فرم اساس کردیم کنی مرحمت درا بسیار
کدوم فیرما رو میگید؟ فرمای سیوم رو. بیهوده آواره شدید رئیس. او شمسیدین شخصی کرده میگیرد. چه خیل؟ حالا میخیر. امروز پگاه حل میشود. لیکن اگر شما خواهید میتوانیم دیگر خیلتر کنیم. من میگیرم. حق شما میشود. حقتان میگیرید رئیس. ایستا من 2 روز باز مردم را به حشر برآوردم، کاری 100,000 سامانه را به پول بود کردم. برای چی اینقدر جان کندم؟ رئیس او شما آدمی زور، خدا داد، آدم مهنتی، لیکن همین معیشتی خودتان را نمیفهمید. بیایید من تنی هم قشلاقی به شما نازیکای کارم میفهمونم. دلم از همه خنک شد. دل احتیاط کنید رئیس. او دل چیزی نازوک. میدونید ها؟ دوای درد دل چیست؟ جوجه پری. پیش از همه رئیس سر و لباس ساز کردن در کار. و در اطرافتون چی بسیار جوجه های پری معیشت کرده گشتن گیرید. این صافدلی و رازکاری شما فایده ندارد. حال هر کس میخواهد که از خواجگی یک چیز کنده گیرد، ولی شما با صافدلی خودتان و با نیرنگ های وی فوچوریستتان شمسینی شریزاده از همه کار دنیا مانده. بیایید من فوچوریستی شما میشوم. معیشت کرده گشتن گیرید. همه کارها رو بچه های من کردن میگیرن. شمسیدین خفه نمی شود؟ حاضر دوره بازار اقتصادی پیشنهادی من 2 برابر فایده ناکتر. انا بینید. این حجت ها رو من بعد میبینیم. فرق ندارد رئیس. این زیر کارخانه من. خیزید بید دچه من میرویم. آنجا همش رو همراهی بچه ها می آموزید. دیر شد و شما رو در آنجا یک جوجه پری انتظار. به شوخی؟ هده واقعا با این تراکتور نروید. این گاز سیاگی من و شما توفه کتگی کرده روید که جوجه پری نگوید که رئیس با تراکتور آمده است. رئیس زور بدانتون فهمد. خیزید رفتیم. حاج نسیم لیکن همین فیلتا نپرتا. خدایا خداوندا به دل پسرم بهار آمده است. هزاران شکر پسرم مردک شده است. خدا جان مهربانیت را بر سر ما کم مکن. خدا جان
همینه پشم. نه تننگیتون بهتر. نه خواه جون انا اینش بهتر. اینش چی؟ با فکرم اینش نخسترم؟ نه تننگیتون زیده. همین؟ بله. همین؟ میشد میخیره میخیر؟ او وقت میخیر بابد میشد؟ نه اولی باشد من همین کرته میپوشم. پشت مویم را درست کن. بالایش را کمک بلندتر بردار. نه انا میخیل کن که گوشوارهایم نموده ایستم. کمک آرا دیم. شهلا جان چه؟ خدا جون چه قشم و زیبا شده. اوچا جون اینقدر خوشرو شده. اوچا جانی من یک تا سوپر نازنینی جهان. اوچا با شما هیچ کس برابر شده نمیتونه. سرکی با عقل اوچا جانی اوچا شایتون چاک من. من باید رفته کاری دیپلومیم را تمام کنم. شهلا $100 برام. پسرک گبنو درو یک موچا. اوت شایتون چاکی من. اوچا جانا کنی راستش رو که فقط راستش رو که راستش رو حتما. کجاش معقول نه؟ کجاش؟ اوچا آخر با این لباس شما زیب داده. شیخه که خودم و شیطانی من و جانی اوچا. اوچا مرحمت خدا جان. کنی اوچا جو رحمت. کنی بگو تو مرا چی تلبیس میداری؟ کنی بگو خیر اوچا جان من باید روم. من رفتم. از دیداری تو من هیچگاه سیر نمیشم. سرکم خودت روی جود. حتما فقط برای شما. جانی اوچا خدا نگهبانت باشه. رو بچه اوچا برای این رحمت. شهلا لابای خوبی جان. کنی تمام شد نی؟ های بیهیشت در همین جا بوده است و ما گشتیم دنیا بخبر. در این وظیفه ساختن یک بیشتی شخصی برایتان یگان دشواری ندارد. و دلم جانی تازه در آمد و من یک استاد در کار که راه نشان دهد. خدا ما راه نشان میدیم رئیس جان. پیش از همه شما را از تشویش‌های انا گو گساله بوز و بزغاله خلاص کردند. رئیس جان خوش آمده. رحمت مرحمت. و دل ضرر نمی کند. بمالا رئیس جان ضرر نمی کند. نوش جان کنید. یا رحمت. دماغ خوش را درمان بهار است.
دوای درد دل زانوی یار از بلاتا گیرم گفتم بزرگان رئیس خستگیش برا را بیو کنی یک مولی دبین فشونی عراق کنی رئیس رحمت بیو کنی نزدیکتر بیو رئیس دم گیر رئیس گزک
عجایب میرقصید. با هممون معلوم است که امروز انا دوست ما اکرام جان زادروز دارد. زادروز مبارک. رحمت مبارک شد. و گفتنی هم که ای دوست عزیز زادروزت تبریک. طالع نکوی دلفروزت تبریک. با مردی و با سخاوت و دلجویی امروز و پگاه و همه روزت تبریک. همیشه جوان بمانی اکرام جان. رحمت مبارک شود. تبریک. سخن تبریکی رو با لیلا جان میدیم. کمی لیلا جان چی گفتنی دارد؟ من سخن کردن نمیتوانم. ممکن که من شعر خونم. سرت سبز و رخت زیبا، وجودت بی بلا و بادا. الهی هر کجا باشی نگهبانت خدا کنی بینیم دوست میدارد. دوست میدارد. عشقی ریزا رو میسنه. نه ها نه ها نه نه ها دوست میدارد. خیلی رفته ریزا در سری پسته آزی رفته میبینیم ریزا. با مناسبت زادروز اکرام جان با ما تحفه دادن. من میزا جان اکرام. نه من حتی عرق پنهانی می نوشم که مادرم نفهم. عرق پرتو دهان بدبوی میکند. انا این داروی نغز نه بوی دارد نه سر را درمان میکند. اکرام من هم میخواهم. با من هم نمیدهید؟ با تو ممکن نیست. تو دختر درست میگی. این خیلی باشد من سیگار میکشم. عملش لیلا جان شاید سیگارت رو به من میدی ها؟ مثل ما پولدار باشی مثل ما دلر باشی همین خیلیت پخنی زود داشته باشی ولی راحت نکنی. حیفی همون پخنو حیفی همون پولو. اکرام جان این با فکری من باید دختر تولد میشم. نوزد انا خواهرک کارا بکنم دیگتی هم یکیتر لیکن من شد کرده تولیستانم از دست یار یکیت نمیایم. بچه اوچه خوب مردکچه ها همه اون لونهای مردی نصیبتون کنم. من بود شد یک دانشجو کاری دیپلومی هم رو باید به انجام رسانم. میدونید من باید به نزدیکی به خارجه روم. خوب مالش ما با اینجا برای دمگیری آمدیم. دم میگیریم. خیلی گفی عالی جناب. میخیزیم رقص میکنیم. رقص میکنیم.
سلام علیکم رئیس. چطور؟ تیج هستید؟ خوب هستید؟ مادهای خدمت. زنگ خواهش کردید که من به اینجا بیایم. اینجا هست؟ یک مسئله بود، همون حل میکردیم. مایلش. برای شستن نمک این زمین کمش $200,000 در کار. پولی تراکتور، پولی سالارکا، حق کارگرها خیلی زیاد می شود. از این دشت دیگر پخته گرفتن نمی شود. رئیس، زمین های دشت صغیر هیچ عیبی ندارند. از همه مهمش نمکش کم، آبهای زیر زمینش معتدل. زهبورها را سال گذشته تازه کرده بودید، پس چرا حاجت برای اینقدر پولی کلان طلب کردن؟ برای احتیاط لازم. رئیس، نوری های مینرالی را هم زیاد نوشته اید. به هر گکتر زمین $1,100. حالا که در 2 سال آخر شما از هر گکتر زمین همگی $800 گرفتید و خلاص. بیستگی گیریم همه خراجات می پوشاند. بیستگی کم است. با این مبلغ کمش 40 سنتینری پخته گرفتن ممکن است و زمین ها را 5 مراتب نیو 15 مراتب با این مبلغ کلتیواسیا کردن ممکن است. ما غیر از پخته پیله داریم، باغ و راغ داریم، گاو و گوسفند داریم. رئیس، ما پول را برای فقط زمین های پخته می دهیم، به ساحه های دیگر سازشنامه علاوه می بندیم. پس مادامی که چنین است، فایده ای که از دیگر ساحه می گیرید با پخته چین ها یک جای بینیتون. و ساحه ها کم درآمد هستند. خیر، به اون ساحه های سیر درآمد مشغول شوید. شما که ما را مجبور کرده است. چی؟ برای فوچریستی ما شدن راضی نیستید؟ رئیس، من نان و نمکی مردم اینجا را بسیار خوردگی. برای همین نمیخواهم که این مردمی زحمت کش مهنت دوست عذاب کشد. برای همین ما قرار دادیم که از این رو نوری های مینرالی و سوزشواری را آدمانی ما خودشان به سری زمین بیارند. مقصد؟ ما میخواهیم دهقان را از بدنامی خلاص کنیم. ما و شما در نزد جمعیت و دولت جوابگر هستیم. ما اگر 2 سال از روی انصاف اگر کار کنیم، دهقان را از قرض خلاص میکنیم. رئیس، اگر این باد و هوای ما، این شرایط ما در دیگر دولت ها میشد، آدمان علاکه در تپه بام هایشان پخته میکاریدن و حاصل خوب هم میگرفتن. برای همین ما از بالای اون چیزی که به شما میدهیم، نوری های مینرالی سوزشواری نظارت میکنیم. رئیس، خفه نشوید. خب سوزشواری کی می آید؟ خودی همین روز. سلامت باشید. خب ما راضی. نامعقول کردی. من رئیس شده همین قدر فایده نگیرم. چیکار میکنم؟ دیر روی. سلام علیکم. من یک بنازی رئیس روم. مسئله زمین دیدم در کار. عادتش آش می شود، دیر نکنه. پروا نکن، تا آش رسیدن می آیم. با آمدن منه.
بیاین مرحمت. بیایید خوش آمدید خوش آمدن. کنی گذارید از بالا گذارید. دوگونه جان نمیدونم گپم رو از چی سر کنم. روی راست گپ زدن. تشویش نکشید شرافت جان. گپ نید خوش آمدید مهمون سلامت باشید. خیسته کتا همین که شرافت جان من با شما خیش و تبار شدنی. چی خیل؟ با بچه هاشون کلون کردنی. ها شیرین ما رو دیانی شما رو. شیرین ما رو؟ شیرین؟ شیرین اینجا بیا. شیرینی میگفتگیتون انا همین، ولی وای با من هم به جای دخترم، هم خواهرم، هم کلینم و من هم با امید کلام کردم. انا پسرم ریزا هم او را دوست می‌دارد. نصیب باشد به 17 که در آمد توی را سر میکنیم. من با خواهش پسرم اومدم که دلش کسته نشود. نباشد من هم چندان خواهشمند نیستم. لیکن از روی شنیدم پسر تو به دیگر کس دل داده است. به کی دل میداده است؟ به میسره دختر علی بیک پشمک. خستی که خوابی تا من زنده ام پای و قدمی میسره خنکروی به این خاندان نمیدروید. بگذار بخیلی نکند. ما کلین داریم. چه گفتی دوگونه؟ خاله جان آخر ریزا در حقیقت برادر خدا؟ نقص زندگیتون خوش میگذرد. لیکن وای میسره رو دوست میدارد. میسره دختری نقص ما دوگانه. تو چی میگوی دیوانه؟ تو چی گفته ایستاده ای؟ باز با بچه این عاشق نشده باشی؟ نه خواهر جان من پسر این کسا تماما نمیشناسم. من حالا در فکر شو کردن هم نیستم. چی بچه من با تو معقول نیسته؟ معقول نباشد چرا گپی خنوب میگویی؟ وای میسره رو دوست میدارد. تو را چی؟ همچو برادر. اگر میسره رو کلی نکنم تو او را دوست میداری؟ مثل خواهره که برادرش را دوست میدارد. تو رو همچون شوهر دوست میداری؟ برای من برادر است. دوست نمیداری؟ همچون برادر دوست میدارد. حد زبون کتغونده زده. صغیره به مقصد میرسد، صغیره پرور نه. آچش شادیانه را برارید. مسئله روادید پسرمون حل شد. نیم ساله برای تجربه آموزی و فرانسه می رود. نخواه
مبارک شود دادا جانش. مبارک شود. وای میرزا جانمان از این خبری خوش خیلی خرسند میشود. حالا خودش در کجا؟ نماید؟ برای نوشتن کاری دیپلمیش تیاری دیده شده است. دادا جانش بیایید یاردم کنی دادا جانش بیایید رفتیم. السلام علیکم. مالله خوب برانو صبور خوب اینها مسئله تاجیکی داره السلام علیکم رئیس بابا. میدونی زنبور مسئله معمولی تاجیکی میگوید خوب یک بال دستی ملغه دو بال مانده نباشد رئیس بابا. باز چی؟ همون مسئله زمین. من همه حجت ها رو آوردم رئیس بابا. تمام؟ یک بلا کنید رئیس بابا. نتوانستی. قرضدار شدی. ما امسال حاصل نقد رویاندیم. اما فوتوریست ها نرخ سوزشواری و نوری های مینرالی 2-3 برابر برداشتند. انا بعد گفتند که بازار لیورپول نرخی پخته ارزان شده است. من پوچریستی نمیدانم. زمینم میگیریم. رئیس جان ما به همه خدمت تیاریم. از شما یک اشاره از ما به سر دویدن. ضیافت معیشت با همه برنامهش می شود. فقط التماس زمین نگیرید. و تو زمین نیست رئیس بابا. رو! شعر یا روبا؟ نشد. دستش عقب. حاضر نغز می شود. تپه تیار می شود. بچه ها گوش کنید. تمام لیلا خودش نگاه میکند. رفتیم.
راحتتر زنگ زنید. من مهمان دارم. وقتم تنگ. مهمان ها آمدگی. ممکن رئیس بابا؟ مرحمت بیایید. السلام علیکم. سلام علیکم. مانده نباشید. رحمت. مرا نسیمک روان کردند. یک برنامه کردند در کار. خوب مرحمت. عارف جان شما آمادگی گیرید. کریم جان شما هم تیار شوید. عارف جان تیار هستید؟ سر میکنیم. ها بله من تیار هستم. تماشابین گرامی، خیلی که شما میبینید این خواجگی به موافقت‌های خیلی کلان نایل شده است و ما حالا صحبت داریم با رئیس خواجگی. محترم رئیس، لطفاً بگویید که با دیدن چگونه قاعده‌های اگروتکنیکی شما به این موافقت‌ها نایل گردیدید که خواجگی شما نسبت به خواجگی‌های همسایه قریب نیم سنتر زیادتر حاصل پخته به دست آورده است. پخته‌کاری. همین شما درباره پخته‌کاری با گپ‌های خودتون دو سه جمله گویید، بعد این طرفش ما خودمون تنظیم میکنیم. در مسئله گپ‌زنی ما گنگیم. چه خیال کنیم عارف جان؟ یک دقیقه. رئیس، شما یگان معاون و یا متخصص دارید که با ما همین معلومات دهد؟ هست. همون کسی نباشه دعوت کنید. رحمت الله درو. این که سرمحاسب. لابا رئیس. خب شناس شوید. این که ژورنالیست. رحمت الله. عبدالقیوم پور. معلومات های در کاری را ده. مرحمت با اداره من. خیلی خوب. رئیس یک کار دیگر رو هم کنیم. من یک صورت شما برای روزنامه گرفتنی. کریم جان روی رئیس رو روشن‌تر کن. خب تبسم انا میخیل. صد تشکر. خب رئیس ما میرویم، معلومات رو میگیریم، بعد به نزد شما میبریم، همش رو تنظیم میکنیم، بعد به شما میکنیم. خب سلامت باشید. رفتیم. خوش آمدید. خوش آمدید. میبخشید. سلامت باشید. شیرین سلام. سلام. شیرین بی. شیرین تو دختری نغزی و لیکن عذاب کشیدی. نه من یگان عذاب رو حس نمی کنم. شیرین لابا من هم به اوتا و به اوچه کلان شدم. عذاب صغیرکی سخت. شیرین الهو بخت بینی؟ رحمت. شیرین من کلان شوم تو را از غم آزاد میکنم. اوکی کلان میشوی. همین که دختر شای پری را گرفتم اون وقت مالد تو کلان شده دختر شای پری اگه من خدمتگارش میشوم. نه شیرین خدمتگار؟ من تو را وزیر میکنم، ملکه میکنم. لیکن من حضور باید تپک کنم. تپک؟ ها زمستان خنوک صغیره ها خنوک میخورن. راست اکه خورسند یک تا بیت خونه. بیت؟ نه من دیروز در شهر بودم، آوازم خسته شدگی. آوازم و یک رو نخورم. حالا بای بودکو بای چرمقی مالا. خای
با من چی شد؟ من در کجایم؟ من در کجایم؟ برای چی تو گریه میکنی؟ چی؟ بعد تو چی گفت؟ باز میپرسی؟ بین تمامی اعضای بدنم رو سیب سیاه کردی، کرتم رو دروندی. نه آخر چی گفت شد؟ با من فهمون برای چی گریه میکنی؟ هیچ گپ نی. در ملیسه خونه زود به یادت میارند. در ملیسه خونه؟ من میدونی تو رو چی کار میکنم؟ تقایم در سود کار میکنند. تو رو کمش 10 سال حبس میکنند. برای کدام گناهم چی کار کردم؟ چقدر برای کدام گناهت؟ تو مرا شرمنده کردی، بدنامم کردی. بین من چقدر مونیگی کردم، حتی سر و رویت رو کندم که از تو خلاص شوم، ولی تو مثلی کنه به من چسبیدی. خیر شد لیلا، بس کفایه. تو هم مای به عیب نیستی. کی گفت که با اینا همراه شو؟ لیلا رو چند وقت باز میدانی؟ کدوم لیلا رو؟ انوای رو همراه رقص کرده بودیم در دیسکو کلوب. تمام. ولی لیلا تو رو یک عمر از خاطرش نمیبرارد. در یادت هست؟ ها؟ در یادت هست؟ 2 روز پیش با دیسکبر رفتی، عرق نوشیدی، مست شده بنگ زدی. انا بعد دختری بیچاره رو به خانه جیانی من دلیر آورده شرمنده کردی. نه با دیسکو کلوب ما رفته بودیم به مناسبت روز تولد اکرام. عرق هم نوشیدیم، رقص هم کردیم. تمام. آفرین به یادآوریت. پولته راضیش کن، نباشد به سود عرض میکند. دلیر و اکرام کجایند؟ دلیر و اکرام از صاحبانشان گرفته بردن. تو موندی. نه خودت میدونم نه سراغت. اینجا کجاست؟ اینجا بیمارخانه خاصه برای دردمندان نشه. نشه؟ ما این رو گیر بعد باز میدیم. من به تو گدو نیستم. مرو نکاح کرده میگیری، فهمیدی؟ سرم میکفت. سرم میکفت. یگان داروی دردی سر دید. دارو با تو فایده نمیکنه. سرم. داروی تو انا همین. فراموش نکن تقدیر من بعده تو در دست لیلا. 2 روز پس پولا بیار. با تو جواب
سرم میکفد. لیلو لیلو رولتا نغز بازی کردی. خیلی خوب. این طور که باشد خیر به من جواب؟ نه. حالا تو میدونی چقدر قرضدار شده ای. برای حساب کردن انگشت هایت کمی میکند. چه خیر؟ نفهمیدم. خدمت های تو حالا در پیش. خوندنم چی میشود؟ پروانه کن. گرفته دادن دیپلم به ما 2 × 2 = 4. اوچه هم سراغ کند چی؟ اوچه؟ میگویی که بی پول موندی. برای همین برای رستوران ما به کار در اومدی. ای به همین چیزی عادی صرفم نروی خونده چی کار میکنی؟ ها؟ آیا این قدر آلفته باشی چرا دست به نشه زدی؟ کی تو را مجبور کرد؟ من؟ دلیر؟ اکرام؟ افسوس که به همش خودم گناهگارم. خودت گناهگار. شرافت خان؟ لبای شرافت ها لبای السلام علیکم. سلام علیکم. ناز استی بردم با قوت همه جانت ناز. بارکالله. تنی گوی شرافت همین 2 قوطی پیرمرد رو میگیری؟ نه بریگادیر، تو اول به سوالی من جواب ده، نباشد نیم قوطی هم نمیگیرم. تو اول این قوطی ها رو گرفته به خانه درار، انا بعد چخ میکنیم. میلشو اینجا بیا. این چی است؟ نه بریگادیر، تو گویی که این چی است؟ این گندم نون است. تو با ما گویی که مزد 1 ساله ما همین 2 خالطه گندمی پوسیده است ها؟ اینقدر ناز نکن. بغیر از این باز 2 خالطه پیاز 1 خالطه سیب گرفته بودی که آخر. کدام پیاز؟ کدام سیب؟ همون رو هم خودتون مجبورن دادید. در بازار کیلوش 30 درم بود، شما با ما چندی دادید؟ 90 درمی ها؟ نه سیب های تروشتونه به طریق گاو پرتوفته. گندمی پوسیدهتون حتی خوری مرغ نشد. این کاری ما نه، این کاری فوچریستمون. اگر ما همین گندم نگیریم فوچریست خفه بشود. تو این رو میفهمی یا نه؟ من اینا نمیفهمم. اگر شما با جای همین گندمی پوسیده پولش میدادید، ما خودمون از بازار 2 مرتبه ارزانتر میخریدیم. یک گپی خلق است که اصول در دست نغارچی میگویم. میفهمیم این گپا. آخر فوچریست با ما پول نمیدهد. فوچریست میترسد با ما پول دادم. پول را که داد شما در کیسه میزنید یا در تکی صندوق میپرتایید. بلا با پسر، تو با من گویی که برای چی مزد مهنتی ما کم است؟ برای چی؟ برای چی اولی پختچینی کم مزد مهنت میتیدو تمام؟ شمایان از پخته قرض دارید. برای پخته را جمع کردن میدونید چقدر پول صرف شدگی؟ سوزشواری 1، تکنیک 2، نوری های مینرالی 3. برای این را فهمیدن سواد در کار است. نباشد ما برای چی اینقدر جان و جفا میکشیم؟ برای چی اینقدر مهنت میکنیم؟ برای چی؟ کلید شمایان خش و تبار دو، من رحم شمایان رو میخورم. نباشد از همه چیز بمونید. باز از چی میترسونید؟ زمینت 1، تراکتوری بچه 2. تراکتوری بچه تراکتوری شخصی نه، تراکتوری خوجگی. این گپ ها با گوش رئیس رسد، خودت از زمینت، بچه از تراکتور میماند. میفهمیم این گپ ها؟ بیچاره بچم شبی دراز برای دوستم شده زمین مردم جفت میکند، برای زمین خودمون وقت هم نمییابد. عظیم جان تنجیمی؟ گیرد میگیرد، نگیرد رفتیم. رئیس انتظار. مایلش بلا با پسش میگیرم. مایلش
بیا میرزا جون، بیا میرزا جون. سلام سلیم. سلیم وای دختر لیلا کجاست؟ وای رفت. من کمی پولش آوردم. مایلش من برده میرسونم. سلیم احوالم خیلی بد است. برای کمی دارو آمدم. یاری میکردی؟ من نغز میدونستم که تو میایی. مایلش رفتیم. رحمت سلیم رحمت. السلام علیکم رئیس جان. مرحمت روزی بای. رحمت. خوش چی خدمت؟ رئیس جان اگر علاجش باشد همین سال من کرمک نگیرم. شرایط احوال زندگی همان رئیس جان بد است. باور کنید. چه رئیس جان انا پسرم در خدمت عسکری. خب شخصی برگ بیار ندارم. خانه ها تنگ. 2 کیلین فراوردم رئیس. خودت چی؟ رئیس جان یک ماشین شلخ داشتم که باور کنید پرسال وای رو هم فروخته مبلغش رو برای همین توی صرف کرده گفتیم. پایم رئیس جان ناجنبان شده است. مبلغی ندارم که به دکترها مراجعت کنم رئیس. من همه خیلی احوال و زندگی رئیس جان. نامم روزی و روزی ندارم گوی. به همینشم شکر خدا. مایلش لیکن به خاطر 2 کیلینت اقلا یک قوطی کرمک میگیری. رئیس جان نباشد زمین میگیریم. فهمیدی؟ رئیس شرافتم میگوید کرمک نمیگیرم. تراکتوری پسرش رو گیریم. گیر. السلام علیکم رئیس بابا. بیا. مونده نشوید رئیس بابا. شرافت چی در دارد؟ همه‌اش ساز، همه‌اش نقص. یا وی فربه شده است یا تو یا شوی الکشش. همه‌اش جا به جا رئیس. تراکتور از بچهش زده گیرو بر روزی ته. رئیس گپتا معقول لیکن این روزی از عهده تراکتور نمیبراید. آخر وای معیوب است. روزی؟ لبای همین طور؟ ها رئیس. خیر مایلش بچه شرافت هم به خودش برگارد و هم به روزی. عظیم عرقریز. آفتاب برآمد. رحمت میگه خودت احتیاط بکن تو به خلق در کاری. میگویم که آفتاب برآمد. میگویم که رحمت. نه من آفتاب حقیقی رو میگویم. من تو آفتاب برآمدن بندهای برگ رو نبرم روزم سیاه میشود. ها من گمان کردم که تو آفتابی دست پا دارد رو میگویی. حالی تماما وقتی مهر و محبت نیست. کرمک های دهخور را سیر کردم در کار. من به تو کلچه و قیماق آوردم. وقتی کلچه و قیماقخوری هم نیست کرمک های روز چلاق انتظارم. تو بهترش به بالا برو بندها رو گیر. مایلش
آخر وقتا تماما دغل و نامهربان شده ای. فهمیدم هرچی میفتن راست بوده است. مهر کیرمک های روزی چلاق نیو محبت کلین های روزی چلاق سرت رو بند کردن و جگرخته های شهری بسیار خوشروی بودن. تو چی ها میگویی؟ آن چی میبینم به زبان میگویم. وای ها دخترهای شهری ده مثل ما برگ نبردارن، پیله نگوین، پخته نگوین، تبندی برگرد. ای میسره، من 1000 دختر شهری رو با یک طوری موی تو نمیدیم میسره. و خداوندی عز و جل زمین و آسمان شاهد که غیر تو در این دلی دیوانه من کسی جای شده نمیتواند. پوش چشماتا، پوش چشماتا. نیکی این کیرمک ها تو رو انتظارن. Labai? Labai? ها؟ از بیمارستان؟ حاضر خاله؟ ها؟ از بیمارخانه میپرسند. از کجا؟ از بیمارخانه. labai? ها؟ من چی؟ نه خب حاضر میایم. میرزا خوبه جون. بابای روزی، بابای روزی چی میگویی؟ بیای برگتو نگیره. مایلاش حاضر. جان رحمتی کلان چا تیار است پسرم؟ نه رحمت بابا، حالا به خانه خودمون برگ نبردم. خب رحمتی کلان نغز خیر مایلاش. که روزی بای لابای برگ بیارم. آوردن گیر. حسن جان راو چای خوردن گیر؟ چای؟ ها بله.
التماس میکنم پسرم رو به من نشان دهید. خوب اپا جان، پسرتون رو میبینید، اما احوال پسرتون اندک وزنین‌تر. به نزد وی در آمدن ممکن نیست. برای چی؟ وی در شعبه احیاگری. ریانیماسی اپا جان. این به من فرق ندارد. پسری من نشأمند نیست و شده نمیتواند. این اشتباه است. اپا جان آرام شوید، من احساسات شما رو میفهمم. خدا به دشمنی که از چنین روز رو نشان ندهد. چی علاج؟ واقعی کار همین. پدرش در نزد وی. پدرش؟ خیریت. التماس میکنم، خواهش میکنم، من هم باید او را ببینم. نه نگویید. التماس میکنم دکتر جان. مایلش اپا جان، فقط یک لحظه. خوب شده است، تشکر. دکتر، پسری من چه حال دارد؟ افسوس اکا جان، حاضر بسیار دیر شده است. احوال پسرتان وزنه، حالا زهر نشه به تمام عضو بدن پسرتان تاثیر رسانده. شما کاری کرده را توبت کنید. من همه جانب شما را راضی میکنم دکتر جان. ما البته تمام چاره ها را دیده ایستادیم که پسر شما شفا. شاید او را به خارج کشور برم. به خارج کشور؟ مالش ما زید نیستیم. فقط یک گپ که پسر شما حاضر در تحت فشار قرار دارد، بیایید که یک هفته پسرتان به حالت مقرری برمیگردانیم. انا بعد با مصلحت عمل میکنیم. آچش دادش شما همه بود از آچش. این چه بدبختی بود، این چه روز سیاه بود. خودت رو با دست گر آچش. همش در رو پوشید. التماس میکنم. ممکن نه اپا جان. تولا میکنم پسرکم تبابت کنی. من یکم در خدمت شما زهره میکنم، تولا میکنم، التجا میکنم. آروم شوید. خوش میکنم آروم شوید.
салом алайкум. Ассалому алайкум. бия майсара. На. شما سری زمین روید. باز بریگادیر جنگ نکند. من خودم یک علاج میکنم. خوب خاله. اول چایتون نخورید. نه، در سر زمین میخوریم. خودتونم بمانی و چای خوری هاتونم بمانی. بابای لیلیت گوی که دیگر قدمش اینجا نماند. اوف، وای بیچاره چی گناه دارد؟ وای از ذاتی پست است. میدونی او چایی وای کی؟ من با اوچهش چیکار دارم؟ من با دخترش عاشق شدگی. وای تو رو بره کرده گشته است. وای وفی مارست. احتیاط کن بچه. مرا زهر داده کشد هم مای سره کشد. چی؟ هلو باف نشده ماری. این اکرام است. اکرام؟ تو هم در همین جایی؟ در اینجا. چی جن زد که به این جری بیتک افتادی؟ ای جورا، پایرهای زندگی بازی پر پیچ و تاب داشت. از وقتی که مایجان من شو کرد، دلم از همه چیز مان. من وقت باری اول تسکین یافتن سلیم با من نشأه داد. آیسته آیسته عادت کردم. بعد زن گرفتم، کودکدار شدم و ای جورا، برای من دیگر زندگی وجود ندارد. نه زن، نه فرزند، نه مادر، نه عشق، نه یگان کیفیت زندگی. فقط همین دارو اندک مینم را آرام میکند. دیگر تمام. میدونید برای چی امروز لطفت با کار نامد؟ نه. روز شنبه توی میشود. ها، فراموش نکنید. هممون با خدمت میرویم. تو رقص میکنی، من سرود میخونم.
духтарҳо ман ягом нӯшӣ равам чӣ механдем мондаҳои кор саломат бош ҳамин аспи оҳанини ман соз мешуд як худоӣ медодам ман ҳамин пагоҳӣ ба ҷӯги пул додам ки то дуо кунад ту бо аспат сиҳат саломат боше ҳар саҳарами хелдогир аспи ман нағз кор кунаду маблағи даркориро ман барои туи харкунанда диҳам эҳа ғайратҳо зур ку иншоалло баъд ягон 100 солакак ба мақсад мерасӣ дер ку обнӯшӣ омада будам кош чашма мешудам оби канал хушк аст ку дигар баҳона наёфтӣ акай бригадир меояд во пинҳон шав امسال حاصلی خوب میگیریم انا این تراکتور بچه شرافت رئیس بابا وقتای آخر بسری زمین تست می آمدگی شده نه؟ ما در خدمت خلق قند زنید رئیس بابا قند زنید این زمین را به نسیم بیزنس جدا کنید هرچی گوید رئیس لیکن این زمین تقسیم شدگی با کی؟ با شرافت زمینی شرافت رئیس بابا وای کی؟ وای جیانی شرافت رئیس بابا شوجه پری بود است کو؟ رئیس بابا حالا وای کودک است آخر تو در باره زمین چی غینغین کردی؟ معذرت رئیس بابا دیگر یگان کس با شمس‌الدین شریفزاده سازشنامه نبندد فوچریست ما فقط نسیم بیزنس می شود فهمیدی؟ فهمیدم رئیس بابا فهمیدم واقعا فراموش نشود از حساب نسیم بیزنس یک تانه سلرکه برای خودت گیر 1000 رحمت رئیس بابا 1000 رحمت باز یگان مسئله داری؟ نه رئیس بابا همه 100%. انا این گپی دیگر متهمی وظیفه‌ات رو میدانی خوب با میرزا رسانیدن دارو خوب شده است اگر همین عملیات اجرا کنی خوب از تمام قرضهایت آزاد میشوی رحمتک همش اجرا میشود خوب میروی السلام علیکم. سلام علیکم. دکتر جان یک بیمار دیگر را قبول کنید. این اکم التماس یاری رسانید. بسیار کار خوب کرده برادر که با اختیار خود آوردی این کس رو. طبابتش آسان‌تر میشود. حاضر به قید میگیریم. Надежда Михайловна, пожалуйста, регистрируйте больного. Хорошо. Мархамат. Пойдемте, молодой человек. دکتر جان لبه اینش حقی دست شما. مرحمت. سلامت باشید. لازم نیست. فقط شما یک التماس. به این کس هم یگان سوم ندهید. التماس. قاعده ما همین است. برای چی؟ بیایید به قبولگاه رویم من به شما میفهمونم. رحمت دکتر جان. دکتر جان ما همیشه در خدمت تیار. سلامت باشید. سلامت باشید. خدمت میکنیم.
خورسند جان یه خورسند جان تو در درون آب چی میکنی؟ من در آب سیر آسمان میکنم. بین بین در اینجا علف قربقه تو صورتی آسمان نمیگی تو بلای همه چیز هست. زن، قورباغه، علف، ستاره ها، از آسمان هزاران هزار ستاره ها به زمین میافتند و یک تاش هم به خانه من نمیافتند. اگر یک سنگ افتاد راست آمده به سری من میزند. یه ماله خورسنده یه ماله اوان همه چیزهای فکر نکنم گفته من اینا به میزنم. فهمیدی می؟ یه تو ماله همه کای پای و پروندی کن. یه همین هم گب شد می یه کای پای و پروندی تو خورسند. با تو اکا حرفی جی کلان رفته پایهای دراز کرده خواب کن. رئیس همین مسئله زمینی مرا حل کنید. دیگر والا بیلا که یک ساعت همینجا ایستم. انا این حجت های زمین. زمین صاحبش یافت. این حجت ها برده خروتاب کرده خور. رئیس حالی مرا فهمید. اویله ما کلان، دو بچه ایالمند دارم، دو تای دیگرش خانه دار کردن در کار. به همین یک پارچه زمین روزی ما چی می شود رئیس؟ شد همین قدر خوردی بس. چه خوردم رئیس؟ از 12 سالگی هم در همین دشت و کمر کلن میزنم و زهر نیش حشرات را میخورم. کنال کافتم، با طلاق و توغ ایزا را خوش کندم. برای آباد شدن این زمین خونی دیلم ریختم رئیس. چی معاش 50 ساله ات از من گرفتنی؟ رئیس در وقتش گرفته بودم. اردین میدل هم گرفتم. انوی توی سر هم کردم. مرا صلاح پارتیزان میگفتن رئیس. در اینجا همه خرد و کلان مرا حرمت و احترام میکردن. رئیس باور کنید همین به این زمین روز گذراندن نمیتوانم رئیس. تو غیر قانونی خانه ساختی. خانه چی رئیس؟ یک قراول خانه موقتی رئیس؟ کی به تو اجازت داد؟ رئیسی پیشتره اجازه داده بود. میدونید همش موافق قانون. در آنجا یک کارگاه باید میساختند. گفتن رو قراولش شو. باور کنه رئیس من قانون ویران نکردم. همش با رضایت کلانها در اساس قانون شده است. همین مسئله زمین حل کنید. همین خودم کلوشم و میپوشم و برآمده رفتن میگیرم. ما در آن زمین زواد میسازیم. این مسئله حل. رئیس گپ تمام. السلام علیکم رئیس ها. مرحمت بیایید. سلام علیکم.
مسئله حل شدمه؟ قدر قیمت نمانده است. در دم پیری خار شدم. این رئیس مرا نفهمید. بدی نگیرید پارتیزان. مجبورم با این موی سفید به یگانجا عرض کنم. دلیر من به تو می نگرم اما تو رو نمی شناسم. آخر تو همون دلیری نبودی که در بین تمامی همکورسان با دانشت فخر می کردی. دلیر دریاداری در یکی از درس های خیمیا تو چنان دانشی بلند نشان دادی که باعث رشک تمامی دخترها گردیده بودی. گویا که همانم، لیکن بعد آن واقعه دلیر مرد. کدام واقعه؟ از آن واقعه 3 ماه سپری گشت. انا اکرام هم شاهد همان واقعه است. شب بود. ها اکرام. وقتی که گو رو از آغلی مادرم برآوردیم، مادرم همان شب خودش فهمید که دوست من یعنی پسری او هستم. همین قدر مادرم زاری و تولا کرد. داد و فغان برداشت که این یگانه بایگری من در خانه، لیکن ما مجبور بودیم که همین کار رو کنیم. گو رو برده فروختیم، چون که اگر ما این کار رو نمی کردیم، قرض ها رو بر نمی گرداندیم، آنها ما رو زنده نمی ماندن. بعد از این مادرم از غم و غصه زیاد خوردن به سکته دل گرفتار شد و این دنیا رو ترک گفت. انا همین خیل میرزا، یگانه چیزی که مرا تسکین میدهد این استعمال گروئین است. انا همین بود، همه بود و شد واقعا میرزا. وای دلیر دیگر نیست، دلیر مرد. میفهمی میرزا؟ جسور اونا نغلطیدی؟
تو مولنایم یک بار سراغ نمیکنید خوشدامنت نغز میدیده است تندوری تیار میرویم پیش از تندوری بیستگی گیریم زور میشود اینش باز چی؟ سمکت زور بود است کو؟ معقول شده باشد انا توفه کردیم رئیس جان رحمت رئیس تقا همین حجت های ترکتر بر بینید ترکتر؟ ترکتر دوتا بوده؟ بله او این ترکتر کهنه نرخش بسیار قیمت رئیس تقا ما توقخور نه شریک سودا نخواد این خیل کنیم ما میلیونر میشویم کو؟ انشالله ارحمت انا امضا شریک سودا گفتی؟ نقص تندوری خنک میشد رفتیم خب رفتیم همین فعلتا نپرتا اکرام به فکرم تو رو جر میزنن اکرام خیز سلام اکرام برای چی اومدی؟ ها؟ من تو رو گفتم که دیگر نایو رو از اینجا رو ها اوچه بهتر بله بهتر خودم هم حس میکنم ها نه داروهایم همش هست خوراک هم هست نه گوشنه نمیمونم اوچه بهترم حس میکنم که حالم بهتر شده است دکتر هم گفت که بهتر است حالم بله ها ممکن اوچه جان ممکن بعد از یک هفته جوابم میدهند به خانه میروم ها خب مایلش من هم میبوسم پستر زمین رو جویا کشیده آب موندن در کره نباشد تخت از دست می رود تراکتور تیار سلرک نیست برخواستش آب هم نیست مالی تازه بوده است دلی خالش یافتن در کار خلاصه سلرکه در کار رئیس بابا ایستا شرافت کنی رستمی الکش در کجاست؟ کاری دولت به سری دخترها پرتافته می رود آخر رئیس بابا آنها پیله گرفتگی یا پیله اش را گیرد یا کاری پخته را کند آخر رئیس بابا خودمان مجبور کردیم کو گپ نگردان بگاهی جغزن ادب رستم خودم می دهم رئیس جان سلرکه می شود ولی رستم یابی همه چیز می شود
شد؟ حاضر ما رفته آب میارم. نه همراه میروی. از سهر بوزه چیز نخورده ای؟ مرا مادرم سهر سخت جنگ کرد. از زیقه هیچ چیز نفورید. خیز زیغ نشو. خیز رفته. خودت احتیاط کن. همش نغز می شود. برای چی امروز دیر آمدی؟ هیلی؟ این رفتارهای شما چی معنی دارد؟ شما زنی شوهردار؟ فرزند دارید؟ حق همسایه چی میگوید؟ شوهرتون در بیمارخانه یا شما باشه؟ خاله یا شما خودتون رو به نادانی میزنید یا اینکه در حقیقت از درد پسرتون بیخبر هستید. با پسرم چی شده است؟ زندگی وزنین است دخترم. وزنینی زندگی پسرم را اندکی ناراحت کرده است، پریشان کرده است. دیگر یگان خیل بیماری ندارد. درد پسرتون نشامندی است. چی؟ چی گفتی؟ نشامندی؟ بله، نشامندی. چه؟ همه چیزو چاره خونه رو برای خریدنی نشه صرف کرده است. کی هست که من همچون زن برای وی وجود ندارم. با این حال آیله داری کردن نمی شود. خدایا. خاله شما خواطر نشوید. من از حولی شما برآمده می روم. خدایا. پسرم رو کلون کردن لازم، خاناندن در کار. خدایا. با این احوال دیگر آیله داری کردن معنا ندارد. مرا ببخشید، من از شما یگان گله‌ای ندارم. تو همه این گپ ها را براستی گفته استاده ای. افسوس افسوس همین طور است. اومد به سرم از اون چی می ترسیدم. چی کاری کردگی هست؟
من تو را با هزار آرزوی و امید کلان کردم. خانه دار کردم. آرزو داشتم که تو سایبان سرم میشوی. روزی مردم صاحب گور و چوبم میشوی. تو چی کار کردی؟ خانه درم را برباد دادی. آهیلت برآمده رفت. خودت رو زنده در گور کردی. از دستی بلاهای آخر زمان نه خیر مانده است و نه برکت. از بیخوشی گاو را هم جشیده نمیتواند. من یک ستیل شیر می جشیدم، این باشد نیم ستیل هم نجشیده است. ای بیگانه کی پروا دارد؟ زنک چی غیر میکنی؟ گاومانه ماهی هفتمش رفته ایستاده است. ای چی بگه پیزنها ارالش میشوی؟ رو کارت کو؟ تگی شیر سوزوندی که جوانی مرد؟ نغز کو؟ علاو کمتر بلند شدگیست. حتی بوی سوختگیش معلوم نیست. نه نشد. در خانه خودم گپ زدنی نمیمونده؟ گپ نزنم شیرم سوزون پگاه خانه من میسوزونم. دل همه رو مشکنه دوچه. هر چی رو بهانه کرده زهر میچکنه. بس! یک باری دیگر با میسره گشتنت بینم قدمت به این خانه نمیمونی فهمیدی؟ یا آچه میگویی یا میسره؟ آچه جون من شما رو هیچ وقت نمیپرتویم آچه جون. تو قدری آچه از کجا میدونی؟ رو خیر من رفتم. انا همین خیل کم ترکی کار زیر آید همه دفع میشه. سعید برای چی تو همیشه خاموشی؟ چی گویم؟ از آن واقعه 3 سال گذشت. پدرم خودش رو آویخت. قرضدار شدم. خانم را زده گرفتند. با دست خودم
همه امید مادرم را زنم را وقتی خودم را آتش زدم. خدایا توبه کردم. عاشقی میفورده؟ بازی میفورده؟ فقط با بچه من نه؟ ببخشید خدا جان. ناشکر بنده. چا جان گم شو نامرد. گلبرین دختر در خانه بود، تو جای دیگر خور میکوی؟ تو زنده و در باغت شغال میگردد. او خیر خسرو تماما کودک است. گم شو نامرد.
حالا چطور میرزا؟ به فکرم بهترم دکتر. نغز میشوی. دکتر برای از همین کسلی رهایی یافتن تنها اراده مستحکم لازم است. میرزا جان، اراده مستحکمی که نقشمندان دارند یگان کس ندارد. چه خیل؟ انا همین خیل. خودتون تصور کنید. فصل زمستان، برف، باران، پالوچ، شکمی گرسنه، شب نیمه شب، سحری بر وقت برای یک ذره دارو دریافت کردن تلاش میکنند. فقط افسوس، صد افسوس که همین اراده مستحکم را به ضرر خود استفاده میبرند. میرزا جان، صد دریغ که نه همه این را میفهمند. تشکر دکتر. سعید چه خیل؟ نغز هستی؟ آفرین آفرین. خدا فیض و برکتش اتیاد. آمین. الله اکبر. شیرین جان فرور بچیم. یا بسم الله الرحمن الرحیم. بیار بچیم. سلام. بیا خورسان جان بیا. مونده ها. سلامت باش. سلامت باش. پیلا. ایلانا پاکی کرده این صحبت انا میبینه تو قندتون زنه سلام علیکم. با هر کیلوی پلاتون 4 کیلو گندم بگیره. حق مهنت رو گرفته راحت کرده خواب میره. موزدش خیلی کم بوده است. به همینش هم شکر. این ریسک روزی ما بوده است. خندت زن شرافت یک تویده. رحمت. حرکت کنید. مونده شدی دختری یوشده را مونده میشه.
اوچه جان عزیز، این مکتوبی آخرین پسرت است. از کودکی با مهر و محبت تو کلان شدم و تنها یک آرزو داشتم که تو را خوشبخت سازم. گمان داشتم که من آدمی با اراده هرگز نشمند نمی شوم. به خودم باوری داشتم که این بلا را هر وقت خواهم می پرتایم. اما خطا کردم. این کار بسا سنگین بوده است. به جای دست کشیدن بیشتر به این باطلاق فرو رفتم. در مدت کوتاه عقل، هوش، مال، ثروت، از همه مهمش سلامتیم را قربان نشمندی کردم. حتی تو را و زن و فرزندم را. همه از من روی تافتند. تنها موندم. اوچه جان، فرزندی ناخلفت را ببخش. من به نشه زندگی کردن نمیتوانم، اما این خیلی زندگی کردن هم نمیخواهم. افسوس که دیر فهمیدم که نشه سبیل مانده قوه مردیم را هم ضعیف کرده است. مرا نامرد نموده است. اوچه جان، برای مرگم خودم گناهکارم. جسدم را نجوید، قبرم را نکابید. میخواهم که نشه و نشمندی را با خود زیر خاک برم. الوداع. آفرین. بارک الله. یک باره برداشته به تک شپنگ برید. انا به همونجا. آفرین، بارک الله. خس و خاشا به زمین نریزد. بارک الله. سخت‌تر بند. خانی رستمی کثافت، الکش خدا زده. مرد و زن در صحرا کار میکنند، تو باشی مینوشی میکنی. رئیس جان کار بیختن نمیره. یه بر پدرد خس گم شو آنجا. برو. علیه شتکش میکنن. حشره رسوا کردی، شرمنده کردی حشره. مراد، مانده های کار. رئیس دیلم میگه بدبختی میشه. خیل سرکه ها در میگیرن، دارو میسوزن، ابخیزی میشه. رئیس ابخیزی. الهی زنوکت گیرد. عظیم جقیبه بند. چی بگی؟ جابیا پایا چی بگی؟ جابیا چی بگی؟
رئیس عظیم ассалом апа илтимос ҳамин хӯрока бурда ба акам дале расонед. фамилияш ғаниев аз номи салим гӯед. майлаш ғаниев ба ту аз номи салим. از نام سلیم تشکر. میرزا باز درد میکنه استخوانهایم گویا میشکنن. استخوانهای من هم میسوزند. میرزا میگویند که این کسلی تبابت نشونده است، از او سر میکشد. بیا من کمتر دارم، یک جویا میزنی من؟ نه نه؟ پشایمان میشوی میرزا؟ نه مایلش نباشد من خودم. دلیر میزنی مایلش
انا اکنون مردن حق است. ولی اقلا به درد مریم. دکتر احوالش چطور؟ فشارش پست. سیستم هورمون مونده نباشد رئیس. السلام علیکم. خوب هستید؟ سلامتون خوب هست؟ من موافق وعده ما همون مقاله رو برآوردیم. یک چیزی تاریخی هم شد. یک چیزی خیلی خوب هم شد. انا گم کردگی. قهرمانی در ظفر. از همینجا گیریم؟ خیلی عجایب. خیلی عجایب. به صورتی بلبین. سر عجایبی سر عجایبی. انا این برای شما. رحمت. خیر باشید رئیس بابا. ما اکنون میرویم. سر و سیما کمتر کرد. یک سری قدم به همین لگر اومده مردم دیدیم. خیر. تشکر. خوب بازدید. سلامت باشید. برای کار. باز ما خبر میگیریم. دیگر مقاله ها می نویسیم. خوب. او چای تیار بود. در پناه خدا باشید. سلامت باشید. عظیم. گازتی من تقسیم کرده ته. خوب شد رئیس. بچه مرحمت یک تا گازت گیره در اینجا رسمی رئیس درباره رئیس مقاله. انگور 18%، کارتوشکا 3%. حوالی 9 سر شد. می شود 9. سلام علیکم. السلام آقا جان. مرحمت شینی. شما تکلیف کردید تنجیمی؟ افسوس اپا جان. احوال پسرتون اندک وزنی شد. چی؟ شما چی ها میگویید؟ تشخیص لابراتوار نشان داد که پسرتون گیرین احتمال نموده است.
چه خیر در اینجا بعضی خیرخواهان خدمت خرسانه کردند. تمام من پسرم را از اینجا گرفته میبرم. اختیار در دست شماست، اما به کجا؟ به خارجه. از برای خدا اقلا کم ترک همین دارو رو به همین زمین پاشه. از زمینی تو به من چی فایده؟ این دادی خدا رو بین. هی نفرار کاری سغیره نفرار گفتم. با زمینی ده که یک تره بره. چی خیل راست به بازار. رئیس او مسئله خیل نبود که آخر مردم چی میگوید؟ ای ساده قل نیستیم جوره. ما در نزد بازار 3 هکتار زمین داریم. همه ای بارمان رو به همان جا میبریم. آفرین رئیس تقا، رای کارا یاد گرفته اید. راست به بازار. برابر. نه دیگه. ابی جلوتا نفرتو. خدا جان توبه کن بچه کم در نام مزاره آمورم خدایا. رفتن گیر بچه کم. وای دستتون با من دو بایستا و چه انا خوبش زیاد است و چه انا همینجا مزاری من گفتگی بچه کم باور کن سرات زن بچه کم توبه و ندامت کن. خاککای مزار به سر روی ادمار به نیتی شفای کامل. الله اکبر. خدایا شهیدا عزیزو اولیاها در پناهتان نگه دارید. پسرکم رو پسر یکم و یکانم رو نجات دهید. خدا جان پروردگارم خدا مدد کن نجات شفای کامل ده پروردگارم. بچه وای بچه بچه
بچه جانم خدا مددگارت باشد خدا همینجا و الهی برداری بچه جانم تابوتی مرا کی میبردارد بچه جانم من تو را تنها میگذارم بچه جانم بچه خدا مددگارت باشه خدا شفای کامل دهد بچه جانم الهی کم بچه کم شفای کامل دهد بچه جانم خدا انصاف دهد بچه او بچه میرم بچه جانم ینگا من خواب دیدم آبی دیده شیرین ریخته است آبی دیده دختران در نگی میجاشون خرج شده است نه ینگا اشکی یتیم دختر خاصیت ندارد اگر شیرین بسیار گریه کند آبخیزی می شود قشلاق زیر آب می ماند بدبختی می شود روی به این هم دردی دل خودم بسیار ینگا من میدونم من صغیره 1 سال اما مرا زد من گریه کردم طوفان شد طوفان جنگ افغانیست جنگ شد اما گریه کردم ها بابا چی جنجال داری؟ افغانستان کودکان حسن جان ها بیا شکرها میخوریم بیا نیسته نباشد چی درد داری؟ افغانستان صغیره کودکان آدمان قیاده میشن
میرزا جان خوراکی دوست داشته را آوردم. تشکر شاهدین. سلامتیت خیلی بهتر شده است. بخور. شالوم مادرم کجاست؟ لباس ها را میغندارند. برای چی؟ اسرائیل به میروید. مسکوهای استریا یوری ندارد. شهلا جان. لبای. شهادتنامه میرزا جان در کجاست؟ در جمادون. در جمادون؟ بچه؟ چه؟ خور چکم خور. جیمی؟ با تو چه شد آچش؟ تو رفت دلم ناامید میشم. آچش به بهترین مرکزهای طبی آورد، احوالش کمتر خوب میشود، کمتر نقض میشود. خودت رو به دستگیر چه جانش. شاید این دفعه نقض میشد پسرمون. دینا به امید میگویند. نمیدونم برای چی پسری من به این راه رفت، برای چی به این گرداب افتاد، از چه سبب. این از همه از امر تقدیر است آچش. خودت را احتیاط کن آچه جانش. استید ما همیشه کار پولیابی خیش و تبار و هم از ما وقتی افتیم، اما برای چی به فرزند خودمون وقت نیفتیم.
برای فرزند چی؟ خودمون وقت نیافتیم آبچیش. تو حق هستی. آرام شو آبچیش. آرام شو. ریموت را گیر. چیکار کنم؟ به کجا برم؟ سرم را به کجا زنم؟ کجا برم؟ چیکار کنم؟ آرام شو آرچیش. انشالله همش نظم شود آرچیش. خودت را با دست بیار. علت را احتیاط کن. برای چی؟ از چه سبب؟ نه، ما باید به خانه برگردیم. خدا حاضر، من دیگر در اینجا ایستاده نمیتوانم. ما باید رویم. میرویم آرچیش. میرویم. بیا بیا همیشه با من باش. چرا؟ نه بیا با من باش. شاد و همه فرخنده باشد
دیدی امید و زم چراغ همهی تا بنده باشد چراغ همهی تا بنده باشد شما دوگانه‌های نزدیک من هستید. خواهش میکنم همراه من به شهر روید. خالم نمیمونه. خالت رو من روزی میکنم. مایلر. شهرتوز آخه ما ایا دیاریم به شهرتوز نمیشه. اگر رسمو همه شهرتوز بیو. بیو به شهرتوز بذاریم آخه. اکامو رسمو نمینه. بیا مونه. رسمو نمینه اکا. بوزا بیار. اکا. بوز کما اکا. بوز کما اکا. نمیشه. کابینه کاب تو. نمیشه. بیو چیگان بیو نمیشه اکا. باید شهرتوز. Ana.
خورسند جان بسیار خوشرو رقص کردی. اکنون به دخترها خلل نرسون، فهمیدی؟ روان بله بله. قفا کنیم. شو ها خورسند جان. بله بله. خورسند جان شکمت اسیر کن. شیرین شیرین انا ما من برای تو آوردم خورد. نه رحمت نمیکنم. را رقص کن. رستم جان نه ها انا باید در حقیقت پری بوده است. ها رئیس. شهلا جان انا باید دخترک به تو معقول می؟ معقول؟ با من یاری رسون راضی میکنم. در این حالت چه دختر میدید؟ دختری اما؟ بچه تقا که شدی یاری میرسانی. 100%. آدم خورسند نکنه دختری اما. مایلش نه سخت خدمت میکنه. امک عروس خواهش میکند که ما امروز روی. آقا جان راضی شود. نه از خالت پرسیدن در کن. اقلا یک بار شهر رو بینم. اجازتی دخترها شهر تماشا کرده میبیون. یک روز 100 روز نمیشود. مال و حال در گردن اینها مال و حال که نگاه میکند. یک روز به اکو دنیا چپه نمیشود. پگاه آمده از پس گاو و گوی سالای و بغزاله میشود. ما روند اجازتی با شرطی که نق زکک رفته بیایید. مالش بابای ها کودک نیستن کرستن جیان. روید من به خالتون میگویم. همین دخترک این یعنی زنه معقول شد. ندیش دخترک را دیدید؟ معقول شد؟ به ذوق پسرت موافق؟ حتما به خواستگاری میاییم. میاییم و چیز. مایا بین ریزا را بین و تو نگه دارن. توی شما که نمیشود.
همیشه خوشبخت باشه، فرزنددار شوه. فرزنددار به مانند ما مسافر شده، با صاحب همه خیلی توی تجیت و نویرو کلین و دماغ شوند الهی نام. آمین. آمین. رب العالمین. از همه رای آسانش شیرین را به شوهر دادن. نباشد یگان روز تو را زده میکشی. زحمت های من چی می شود؟ مرده صغیره کلان کردم. اکنون میوه پخته رسوندم رو به تگ پای دیگران پرتایم. این قدر واهمه نکن. دختر در خانه پدرش کلان شد. این خانه پدرش. ای زنک، اگر ما در اجاره می نشستیم پول کلان می سپاریدیم. یک کودک چی می خورد؟ در قطار کودک خودمان یک بردن نان. نو به 17 در آمد. کمش 10 سال خدمت تو رو می کند. پشتی همونه نگیر. این قدر شیرین میگویی؟ منک، من برای فایده خودت میگویم. به خواستگاری رخساره راضی شدم در کار. وای زنک 4 اشکلش بتون. هم قلنگی نقص میدهد، هم پروای خانه و دری ما رو ندارد. بعد اینکه تو هم برای خدمتات مهرانه نقص میگیری. توی پوی نمی کنیم. هم تو خپ و دم گرفته برند. برای چی؟ از همسایه ها شرم میکنم. کلی نیتب پتایا را صاحبی کرده نتوانست میگویم. به همسایه ها کاری تو چی؟ بعد وای روسا زده که کترسن. وای روزی میشود. گوی که شیرین صغیره اگر توی کلان کنیم دیلش گنده می شود. خیر، باز خوبتر و باز بهتر. شیرین رود رفتن گیرد، ولی وی میسری خنک رویه کلی نمی کنم. میلش زنک جان، اول اینش حل کنیم بعدش میبینیم. میلش. الله اکبر. صغیره که هست دلش گنده می شود ده. برای همین به توی همین خیلی گرفته بریم. فقط همین که و یگان سر و پای عروسی ندارد. انا این حق شرش. باقی مانده خراجات از طرف ما پروا نکنید. کنی یک داتی. آمین. خوش پیر شوند. الله مبارک شود. الله اکبر. خوش آمدید. خوش آمدید.
کجا؟ سلامت باشی سلامت باشی زنک بسیار کن عظیم بابا رئیس آدم کم زنها کجایند؟ شاید در سر زمین باشند. من مجلس را همراه کی گذرانم؟ حاضر همش را تشکیل میکنیم رئیس. السلام علیکم هموطنان پخته یک دهن نان شما است. زنده و مرده ما را همین پخته میبردارد، ولی پخته را علف زیر کرده است و همه زنها در خانه میشینند. روزی دراز کارشان غیبت و تهمت، جنگ و جنجال. بریگادیر کنی دورو در هفته آخر رئیس شو که به دورو نمیشه. دارو؟ به دورو پخته جان نمیگیره رئیس. او تعریف زدی که ما اوچی پیش قدم پیش قدم با دورو میشه پخته. دورو نباشه که جو جان میگیره پخته. شما کستید؟ کم بوده تا نگب زنید. این روز خوشب نیست. چخل نیست؟ نیست آخی. همه مردم در علف درو، شما در خانه خوب. با من نگاه کن. گندم گرفتی، کارتوشکا گرفتی، پیاز گرفتی، در خانه آب داری. همه همین را به تو کی داد؟ چی با از کاری پخته دیر میمونی؟ بریگادیر هر روز شکایت میکند از پگاه همه با کاری پخته به حشر. هر کی با ما نیست دشمنی ماست. من سناخانی تویم ای هموطن. عظیم کاری دشوار بود کردیم. اکنون راست به بوستان سرا. ما را نسیم انتظار. هر کجای با تویم من تن به تن. مایسارا این طرف بیا با این طرف. صدای ما دارند. صدای ما این صدای رادیوی تاجیکستان است. با این طرف بیا، با اینجا بیا. پیروزی های شما عزیزان را خواسته برنامه های خیش را برایتان. بیچاره شیرین با او چی میشده باشه؟ با شوهر میدین؟ با یک کس تماما ناشناس چی طور زیستن ممکن؟ اخیر احوالش چی میشه؟ من چی دونم؟ به این هم غم و دردی خودم زیاد. یک کس نیست که غمی خودم رو خوره. تو مرد هستی، اکه هستی، یگان کار باید کنی. از دستی من چی می آید؟ از اکه هم دلم موند. نه یگان علاج می یابیم. گوش کن. او از همونجا از یک لب گرفته بتونه هر جا نشود. دیدی ها انا اونجا موندگی. بارک الله بارک الله. کار کنی مهنت کنی پول میگیری. کار نکرده از کجا پول بگیری؟ کارتون هیچ معلوم نیو بعد از گریبانی بریگادیر میگیرید. کنی خم شو. گپتون بسیارو پولتون ندیدیم. آفرین خند زن دخترا مانده نباشید. بارک الله. نه چقدرتر کار کنید مهنت کنید مهنتی حلال کنید پولش هم در وقتش میشود. بارک الله. الله پوشچید. نیال های
احتیاط کنید که من چقدر زنان این حالا احتیاط کن. تستر بچه ها زود باشه. بچه ها تستر کنه که رئیس میاد. تستر زود باشه. کافو که خوبچه رو گیرید. کافو گیرید. بیاره توی همه گیر عظیم لابای رئیس. سلام علیکم. سلام. همه بارها آمدند؟ آمدند. نزدک جا با جا کن. همش جا با جا. همش سوز. حل شد. های کن. خوب شد است رئیس. به تشویش ده. های کن. رئیس، یک خدمتی برادرانه. خب بیایید همین انبارهای شما را یک جای استفاده میبریم. مایلش برای انبار نیویرانه شما یک جوجه پری صدقه سر. کایمونی گفته بودیم. او بولسیم بوی همین کارت نپرتاییش وقتا همین نه. شرافت شنیدم که کلینت شنیدی؟ این کاری من زورت آمد یا بچه تو عهده کرده نتوانیست. چی؟ با تو که نرسید علم کرد؟ ها برای کلین کردن هنر در کار. هنر. تو گمان کردی که یک صغیر دختر بی‌صاحبه ببند میبندی؟
برای کلی فروشی هم هنر در کار هنر را سرت مونت یا از من پرویم بفایم چی کار کنی صورت چی کار کنی دفتر زنکی شتا من حالا با تو برگرد میزنم اینگیه نوبکار رو دیدی؟ لعنتی زنک یکا روز تیر میگردی یا نه؟ کس رفتی کنم؟ کس کنم نرفتی؟ یه کسه؟ کس درم سلامت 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 مردم سلامت سل مردم سلامت من گفتم شیرین اگر گیره کنه سل ببرد سلامت قشماق همه پوری آب بشود
کودک آبازی سلامت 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 گپی دیوانه راست برآمد. من دو خلطه اجازت دادم، شما همه شد دزدیده. رئیس بابا، این همه کار خدای تعالی است. کنی پرارم نمیدانم. من خودم او را به سود بگم. شرافت لبای شرافت لبای السلام و علیکم السلام. آخر در پیش خانه‌ات حشر رفته ایستاده است. خودت کو به حشر نمیبرایی و یگان چه کرده بر این نمیشود؟ حاضر دوخ کشیده میشود؟ میشود هزارها رحمت. آشه السلام علیکم. ممکن پسرم؟ و علیکم بر سلام. بیایید امک بیایید. تشکر. مرحمت شینید. یگان عرض دارید؟ بله داشتن دارم و حیران ماندم. از چی؟ میدانید پسرم، میگویند که از بالای رئیس شکایت کردن بیفایده است. فهمم. به هر حال چشم و دستی حکومت گفته آمدم پسرم. فهمم. لیکن شما را دیدم و یک باره شستم گشت. برای چی؟ آخر شما تا من جوان. میدونید رئیس آدمی زور، شکایتی مردم خیلی زیاد. فهمم. مسئله تقسیم زمین، سوء استعمال از وظیفه. فهمم. میداند همش را. اکا عادتا از بالای رئیس همین طور عرض میکنند. به هر حال اکا عریضه را مانده روید، میسنجم. پس شکایتی من بیفایده بودگیست؟ نباشد شما عریضه مرا قبول میکنید پسرم؟ البته. انا پسرم این عریضه. میدانی پسرم، میخواهم باور کنم که در ناحیه ما عدالت و حقیقت برقرار میشود. این عریضه من. خوب، به هر حال عریضه‌تان را میسنجیم. تشکر پسرم. شما دید. خوب پسرم.
رستم جان خیلی ادواتیت خدا الهی بخت و اقبال دیردو توشه پیر شوید عمرتان عمر ارچه شود خانتان پری بچه شود الله اکبر شیرین شیرین انا برای تو داخل شیرین ای خدا شیرین شیرین خواهی گیره نکن گریه نکن شیرین گریه نکن گریه نکن شیرین شیرین راست
مبارک شود نوش جانش. خطا رک شود. خوش آمدی کلین جان، خوش آمدی. مبارک شود. پسری داداش، مبارک شود، مبارک شود. تبریک تبریک. کنی قرصک شود، قرصک شود. مرحمت. کنی مرحمت. کنی گردی علاو چرخ زنیتون، پای انداز رو پرتایتون. نگاه کن. انا این طور فردا، انا این طور. گلباران کن سنم جان. ها دلانه هم گل کرده است. باز درختان گل پوش شدند. همگی چند روزی دیگر دور می‌روند. ولی غنچه امید ما نشکفته پژمرده می‌شود. همین را گفتن می‌خواهی؟ خودت نقص‌تر می‌دانی. او چند روزی نیست. من نمی‌دانم چیکار کنم. اوچه من هم قهر کرده است. جنجال شرافت خوله را شنیده من به وی دختر نمیدیم گفته است. ایها اوچه ها که راضی نباشند کار تمام؟ راستش گوی اگر از نیتت گشته باشی. نه ولی به اوچه ها چی خیل توی میکنه؟ چی خیل در کجا زندگی میکنه؟ ما لیلی و مجنونی عصری میانگی نیستیم. تمام کوهستان یاوری ماست. ولی برای ما یگان سرپناه در کار. نشود که مثل یگان یابایی ها در کوه ها گردیم. انا همین یک سرپناه خانه ما. ولی اوچم به تو روزی خوش نمیدیه. به خونه شما راه ندیهند. به خونه ما بیا. خانه داماد شوند؟ چی فرق داره؟ نه مردم میخندند. کاری مردم چیست؟ بعد روی خونه‌مون تماما بسته میشود. خیر چی؟ جدا میشویم؟ نه این گپا نگو. دلم سیخ میزند. من شاعر نیستم ولی تو رو بینم داد زده سرود خواندن میخواهم. ولی اگر تو نباشی در روزی روشن دلم تاریکستان میگردد. چنان غم پخش میکند که خیالم کوها همه آن را برداشته نمیتوانند.
بیا میسره براسیا میرویم. تو دیوانه شده ای؟ او چه تنها ما با 4 کودک پرتافته کجا میروم؟ نباشد خودم براسیا میروم. پول خونه رو کار میکنم و بعد توی میکنی. سعید قل هم به همین یاد رفته بود. 4 سال باز بیدرک. میگوین که یک زنی خانه دار یافته کیف و صفا کرده گشته است. مهمه میکنم. مهمش یافتن یک سرپناه. سرپناه مییابیم؟ چخیل؟ از کجا؟ در گوشه باغ ساحلی راست یک کل بچه هست. از امک صلاحالدین خواهش میکنیم نه نمیگوین. آن کس خیش رحمتی پدرم. بابای صلاحالدین با ما هم خیش تبارند. ولی برای تو سر و پای تویانه لازم. عموما توی دادن در کار. ما زندگی رو سر کنیم بعد شرم داشته توی هم میکنن. مهمش سر کردن زندگی. آرزوی من تماما دیگر بود. با تو مثل دزدان زیستن نمیخواهم. میخواهم که همه دانند، حرمت کنند، حسد برند. ما زندگی رو سر کنیم و شرم داشته توی هم میکنن. سر و پای تیانه هم میدهن. مهمش سر کردن زندگی. برای بخت تلاش کردن در کار. من راضی. خودی همین روز به اداره زکس میرویم. شهادت نامه میگیریم. میرویم شهادت نامه میگیریم. رفتیم. شب که شبی وصالی آرام باشد، داماد و عروس چه رفتندان باشد. ریزد شراب ناب در پیمانه، پیمانه برای عهد و پیمان باشد. ریزد شراب ناب در پیمانه، پیمانه برای عهد و پیمان باشد. شب که شبی توی است عالم همه دل جوی است. این شب که شبی توی است عالم همه دل جوی است. داماد و عروسی ما خندان لب و گل روی است. داماد و عروسی ما خندان لب و گل روی است. شاد و غزخان هستیم، رقصیده و خندیده به جولان هستیم. بگذار که بخت یاری یاران باشد، ما بخت طلب به هر دو یاران هستیم. بگذار که بخت یاری یاران باشد، ما بخت طلب به هر دو یاران هستیم. ما بخت طلب به هر دو یاران هستیم. این شب که شبی توی است عالم همه دل جوی است. این شب که شبی توی است عالم همه دل جوی است. داماد و عروسی ما خندان لب و گل روی است. داماد و عروسی ما خندان لب و گل روی است. بگذار که ما طبل زنیم از شادی، بگذار در این خانه بود آبادی. وقت چی مناسبند داماد و عروس، ما آمده ایم بر مبارک بادی. وقت چی مناسبند داماد و عروس، ما آمده ایم بر مبارک بادی. ما آمده ایم بر مبارک بادی.
امشب که شب وصال آرام باشد با مرد و عروس چهره خندان باشد ریزید شراب ناب در پیمانه پیمانه برای عقد و پیمان باشد ریزید شراب ناب در پیمانه پیمانه برای عقد و پیمان باشد این شب که شبی توی است عالم همه دل جوی است این شب که شبی توی است عالم همه دل جوی است داماد و عروسی ما خندان لب و گل روی است داماد و عروسی ما خندان لب و گل روی است داماد و عروسی ما خندان لب و گل روی است این شب که شبی توی است مهمانان عزیز و گرامی اهل عائله ما شاد هستیم که امروز شما با قدوم خود محفل تویانه ما را منور گردانیدید خوش آمدید به این درگاه و توی خانه‌دار شوی فرزند ما میرزا جان و کلینمان شیرین بانو خوش آمدید فریاد دوری آه از جدایی دل میفیره بی جان میره بایی ای عمری رفته آخر کجایی شد عمرم آخر در جستجوی فریاد دوری آه از جدایی یک عاشقم از خانه ام آن پری رو رفته است یک عاشقم از خانه ام آن پری رو رفته است ای بعد از این در کوچه و بازارها دیوانه ام بعد از این در کوچه و بازارها دیوانه ام یک عاشقی دیوانه ام عاشقی دیوانه ام یک عاشقی دیوانه ام عاشقی دیوانه ام گر کشتن عاشقان ثواب است تو یافته ای ثوابی بسیار تا پای ببوسمت برفتن ای عمر مکن شتابی بسیار گر کشتن عاشقان ثواب است تو یافته ای ثوابی بسیار تا پای ببوسمت برفتن ای عمر مکن شتابی بسیار ای عمر مکن شتابی بسیار کناری تو خیال است این دم که گه تنم گه جام یک بار نگرد که این چی حال است ای شوخ که نازی تو بجام میارزد وصلت به همه نقد جهان میارزد هنگامی تبسم از لبی شیرینه یک بوسه به عمری جاویدان میارزد بیچاره دلی ریشم با جبر و جفا خیشم ای آتشی دیرینه هرگیز مرو از پیشم فریاد و صدایم من آهنگ و نوایم من با مهر بیاسویم عمری به وفایم من
مکن زار مفتون مکن راه دی بر دلم مرا بیرون مکن دلا مخون مکن زار مفتون مکن راه دی بر دلم مرا بیرون مکن ناز مکن جبر و جفا ساز مکن شور و شر آغاز مکن ناز مکن ناز مکن ناز مکن ناز کیستی؟ شیرگی ترسیدین نه من از بلا هم نمیترسم کار برای من هیچ دشواری ندارد از کودکیم استخوانم در دشت و صحرا چخ شده بگیر زنک این نبینه شمه نیت داشتم که بعدی کلین کردنم شیرین از کار آزاد کنم او برای من هم نبیرچه های خوشروی در کار بودن اکنون از بای رنگ پریده میسره یکون چیز امید ندارم یک کاری شدگی شد زنک چی زیق میشوی؟ او برای اون که تگی دلم زیق در عمرم از راه خدا نبر آمدم برای چی؟ برای چی یک بار خدا به دل من کار نمی کنده؟ برای چی یگان کار به خواست دل من نمی شود؟ انا یک کلینی خوشروی بناز پروریدم و به دو دست ادب برآورده دادم انا یک بچه ای که به جان و دل کلان کردم عاشق شدم گفته از گپی وی میسره خنک رو نمی برایم آه خدا جانه یک شوی حلالم نداد که پول کار کرده بیاید و غباره که دلم کشاده شود ای زنک با سر کردی گپ نزنم دلم میکفد ای همین خیزش چکاندن گیری یک روز نه یک روز دلی منم میکفد یک کاش که میکفید با فکرم همین رئیس زمین از ما کشیده گرفتنی تو باشی بیامانه ای از همه بیزار شدم ندیش کنی گیره یک نیشی جمع کنی شهلا جان اینجا بیا میوه ها رو با اینجا بزن اینجا بزن ندیش با کل نمو نگریم بیا کلین جان خوش آمدی هزار علیک خوش آمدی خیلی کلینی زیبا داره ما چش هزار علیک پیر شوید یک جای خوشبخت شوید این خانه ها به شما نصیب کند خوش آمدید تشکر بچه کم خانه ما را منور گرداندی خوشبختی یارتان هزار علیک خدا اله قریشه پیر شویتان همین خانه هکا نصیب و رزیتان گردن تشکر بچه
ای دست نرسان بود در جایش. رضا جان رضا بابا امروز هم سالارکن نشده. ممکن یگون گپ شده باشد. نمیدونم. اگر 2 روز دیگر نبیارند کاری آینده معنی ندارد. همه این یولا خشک میشود. رضا جان بابا تو در همین جا شین. ممکن در راه ماشین ویران شده باشد. من با رئیس کلان خبر دهم. اگر بیارند خودت حساب کرده قبول کردن گیر. مایل شما جان. خدایا мардҳои калон ба якдигар соз намегиранде. тавба کنی دخترکم؟ آها زیبایی خودم خوش رای خودم کنی زیبنده عالی جناب عالی جناب این قطع خوشروی شدی ای جانی خودم زیبای خودم دختری خودم اولی اویله داری ما همه باید با هم دیگر مهربان باشیم ولی بیچاره پسرکم را خواندن و امتحانهای زیاد خسته کرده است به دل نگیر لباسهایت را تیار کن به سیر و گشت میبریم بچه جانم نفس کش شیرین جان همه این برای تو برای خوشبختی هر دی شمایان خوشبخت باشید
جانش صورتتان رو میگیرم تیار شوید. کنی بیا بچه جانم. کنی تیار شوید توش. شیرین جان تبسم کنید. تبسم کن و این طرف نگاه کن. نگاه کن. کنی تبسم. زندگی چیزی ندیدم. هوا خوش است. لاله‌زار اینقدر زیباست. زندگی گواراست. ولی من کرخت و بی‌حس و خاموش مثل همین خارم. دو روز بعد اسب آهنینت خاموش است. به بودن از دست اسب من چی می آید؟ باز من وعده داده بودم که زمینی بیچاره تقویت را به پول جفت میکنم. همه به امید، رئیس به امید، بریگادیر به امید، تراکتورچی به امید، ولی به جای این امیدها قرضهای ما تا رفت زیاد شدن میگیرند. یگان گپی دیگر نداری؟ در موضوع دیگر گپ زن؟ یا تو هم دپوتات شدنی؟ از تقدیر آینده ما خواطرم. شاید برای تولد کردن به شهر خونه خواهرم روم. تا آن وقت یگان گپی نو پیدا می شدگیست. خودت ازیق نکن. عموما جوره با فکر و خیالهای بلند گپ که در سر پسرک ما فکر و خیالهای بلند جای شوند. پروا نکن، همش نغز می شود. خیز رفتیم می رویم به خونه. این به تو توفه.
شیرین بابا تست شو ما باید به بستان سرای رویم. شغلو راستش رو گوی میرزا چی کسل داره؟ دوگانه از تو جای پنهانی نیست. این قصه وزنین است. 2 سال پیش سر شده بود. او به بیماری نشأمنده گرفتار است. یگان طبابت یاری نداد. تنها تو او را از این درد خلاص کرده میتوانی. همه امیدی ما به تو شیرین جان. شرافت زمینت سایبی کن نباشد کشیده میگیرم. این زمینی بابایم سالهای 30 آباد کرده بودند. پدرم یک عمر در همین خواجگی کار کرد. درباره این زمین قرار حکومت ناحیه هست. با چه خیلی گرفتنشان ممکن؟ اوی کلین حاضر هر چی شده راش ممکن. همین قرضداریت رو حساب کردم زمین رو از دست میگیرم. تو یکو چی گفته بتوانی؟ از من آگاهی کردن نباشد خودت میدانی و زمینت میداند و همان رئیست. یگان علاج کردن در کار. یگانه ریسک و روزی ما همین زمین بود. خدایا سرم کمی چرخ زده است. نه نوشید همش میگذره. گفتم چنان ماهرانه بازی میدارونه.
خونه به تو معقول است آچیش؟ به تو چی کلین؟ نمیدونم. از کجا سر میکنی؟ من گمون میکنم تماشا رو از تاج محل آغاز کردم. بهتر میشه. مرزا جان با تو چی معقول می؟ تماشا أنا أسمع فين نظرين موجیده رو بی 7 مراتب توتیو بعد عرض کن जिंदगी और कुछ भी नहीं
من کمچی کوفته ساده است اصلا گیر بچه جان شیرین رو همایی خود گیر تنها نگذار دایم سیگار میکشی سیگار رو پرتا میرزا گفتم که سیگار رو پرتا فکر من کوچه و عاشقانش همینجاست قدر منظره زیبا دیگه من میخوام تو در اینجا نه از چی میترسی شیری؟ امروز باری اول است که خنده شما رو میبینم از شما شفا یافته نه شیرین نه خنده من از آن است که این همه کوشش ها و تشویش های مادرم بیهوده است شیرین من آرامی میخواهم شیرین چه خیر با دلم چیزی نمیمونده شیرین میدونی تو برای من شده خود را عذاب نده من این رو چه خیلی به تو فهمانم دلم از تمام دنیا مانده است میفهمی شیرین شاید خنده من هم از همین لحاظ است خداتون رو با دست برید شما شفا میابید با کار علمی مشغول میشوید علمی نمایان میشوید دیر شد شیرین دیر شد دل من تماما چیز دیگر رو میخواد شیرین میفهمی اصلا تو سزاوار عشق عالی ترین هستی شیرین برای تو به مثل شاه جهان قصرها بخشیدن لازم اما من این کار رو کرده نمیتوانم من رسوایی و شمار ماندم ولی مادرم این چیز رو نمیفهمد دیر شد شیرین دیر شد من میخوام که مرا تنها بذارید خب مالش بیا بهتر از من تو صورت میدم این همه سخنها گپ‌های خالی هستند خب در کجا من تو صورت گیرم بهتر است اینجا
bana borgili. Mirzacığım, ben iyi taraf diyor. Namaste बदले آمین. خدایا، خداوند بزرگ پرقدرت توانا، بنا آمد مرم پروردگار مهربان، به فرزند یگانه من میرزا جان شفا بخشی، از راه خطا گردانی، از شر شیطان نجات بدهی. پروردگارا، غمها را از سر ما دور گردانی. خدایا، خداوند و پاک و پروردگارا، از مفلسی، از بیماری ما را نجات بدهی، کمالات فرزندم را بدهی. آمین. الله اکبر. عزیزانم، به شما چی معقل شد در این سفر؟ چی تاثیرات ها برداشتید؟ نیست دادش دخترکم، کنی بگوی از همه بیشتر به تو چی معقول شد؟ بزرگ داشتی زن، تاج محل. آفرین. از زن و مادر بسیار چیزها وابستگی دارد. برای زن چی قهرمانی های نمی کنند؟ نگاه کن، تو مسئولیتی کلانه داری بچه جانم، همه‌اش در دستی خدا. این استاد در حقیقت نیاگان خودمون بودن. بله. تاجیکان بودن. نیاگان ما در همه ساحه های هنر، علم، ادبیات، طب، فلسفه و منطق مهارتی عالی داشتند. ولی چرا در خودمون چنین بیناها رو نساختن؟ دخترم، با تقاضای زمان
تاریخ ما را از دولتمان جدا کرده بود. من باز امروز شرایط پیدا شد. اکنون نوبت شما جوانها. سازید، آموزید. چه گفتی مرزا جان؟ نوبت شما میگویم. اگر سلامتی باشد دادا. سلامتی باشد میسازیم. کارهای معماری پسرم و مرزا جان شوهرکی تو در بسیار نمایشگاه های دانشجویان خارجی بهای بلند گرفته بود. اگر مرزا جان صحت شود خدا خواهد تصویرهای زیبا برای تو میسازد. با تو چی شد؟ بچه کم help me مدد یاری دهید یکم قصص چیکار شد؟ آقا جان میرزا بچه جانم بیا مدد زیر نشست اینجا تمامش لازم شد. اینجا هم فایده نکرده چش افسوس. شیرین جان من تو رو گله نمیگویم تو به جای دخترم التجا میکنم زارم میکنم زندگی پسری من از تو وابسته است. کاری کن که او را خرسند
هر چیزی که دلت خواهد اجرا میکنم. آرزوی من یک تا نویره دار شدن. یک تا نویره تمامی این دولت ثروت از آن تو فرزند میشه. بچه کن مرا ببخش. تمامی هستی من این تو میرزا هستید. خوبه در اینجا بودن من مثل افسانه است. من هم دیگر این خیلی روزگار رو در شب خوابم هم نمیبینم. من نمیخواهم شما رو خوشبخت بینم، ولی آخر چی کار کنم خاله جان؟ تو میتوانی، تنها تو میتوانی از تو وابستگی کلان دارد. زندگی پسری من تنها از تو وابستگی دارد. دخترک جانم آچه التجا میکنم، تولا میکنم. تو فرزند من، تو باید مرا فهمی. میفهم آروم شوید خاله جان. این چی معماست؟ چقدر میخواهم که جواب این مهربانی ها را دهم، ولی چی علاج؟ من در هر سخن او سیمای مادرم را میبینم. گرمی مهر مادرم را احساس میکنم. من کوشش میکنم که به دل اهل این خاندان شادی آورم. شیرین آبای اینجا بیا. من دیوانه نیستم، اما از دیوانه هم بدتر من در حقیقت هم به نزدیکی میمیرم. شما اولیا هسته کی روزتان رو پیشکی میدونه.
درد من گذشته است شیرین. نشمندی رو شنیده ایش. تو را بر آن نیت کلین کردم که مرا از نشمندی برگردونی. مادرم فهمیدن نمیخواد که این دردی دیگر است. مادرم خرسندی دل مرا میخواد، اما کار از کار گذاشته است. شما مرا ترساندن میخواهید؟ نه، به تو رحمت شیرین، رحمت که روزهای آخری منو رنگین کردی. اما شیرین، از تقدیر تو در خجالت هستم. میدونی من شیرین، بیا مصلحت میکنیم. پگاه در نزد همه بخشی طلاقت رو میدهم. طلاق؟ این چی میشود؟ من جوابت رو میدهم. برای چی؟ من چی گناه دارم؟ شیرین، تو گناه نداری، اما وقتی که از هم جدا شدیم تو میتوانی چیزی برای آینده خودت از این خاندان ببری. شیرین، من خودم با ماشین بار کده میبرم. نه با من چیز لازم نیست. شما باز مرا مسخره میکنید؟ نه شیرین، نه. آخر تو رو شم قدم گفته تا نمیدهم. بعد از سری من به تو خسی هم نمیدهم شیرین. نه، مادرتان شنوند مرا جنگ میکنن. من هم میخواهم شما را خوشبخت بینم. من روزهای اول از شما میترسیدم. درباره نشمندان بسیار شنیده بودم. از آنها قد اجل میترسیدم. ولی میبینم که شما آدمی نرس هستید. شما زبی زیستن داره، زبی شادی کردن داره. افسوس شیرین، بیشتر ناامدی. افسوس. آخر با شما چی نمیرسد که از اون داروی سفید دست کشه؟ آخر بای درد است، دردی بی دوا شیرین. شیرین، خودم نفهمیدم موندم که چطور به این درد گرفتار شدم. تو اگر تو بر وقت می آمدی تو می توانستی با این زیباگیت، با جوانیت مرا از این درد رها کنی. اما اکنون دیر شد. پس چرا با من خواستگار فرستادید؟
اینش را نمیدانم. مادرم خواستم که در روزهای آخری عمرم خوشبخت باشم. پول بسیار داریم، بسیار، اما وقت را، دوای درد را خریده نمی شود. همه چیز برای بخت جاویدان مهیا است. قصر زیبا، مادر مهربان، پدر نرم دل، ولی به نظرم این بخت مثل خواب و خیال است. بچه جان، من میفهمم که از من چی میخواهد، ولی معلوم که اجرای این وظیفه غیر امکان است. بچه جان، چرا بخت از من روی میگرداند؟
خالجون خالجون مدد کنید چه خیلی پسرکم چه خیلی دکتر افسوس که دیر شد چه خیلی آخی خدا چشم پاشای بزه برای چه بورم نگاه کن آی چشم پاشای بزه بیمه چی منه نگاه خیر بود خیر بود
ширинҷон ризо ҳамдардии маро қабул кун. ё чизҳоятро ба ман деҳ. ё ба хона меравем. рафтӣ саломатият нағз. дур кун худата аз ин касофати сархур. саришӯи ҷавонашо хурду боз туро ба ягон бало гирифтор накунад. шум қадам ширинҷон биё ба боло мебароем. зиқ нашав. то чамро медонӣ кӯхӣ пагоҳ ба худ меояд, ҳамааш нағз мешавад. зиқ нашав ширинҷон. биё ба хона медароем. چجور چی کار کنم دلم غم دارد اوشا جان دل من با خودم بد نیست میخوام مثل اول شاد باشم وای مرا نوازیش کند من از بوی قلم پوری پیشی برش بوی تو را یاد کنم جان اوچه جان میخواهم مثل پیشینه با کم ریزا هم جای کار کنم با اهل خانوادش شادی کنم زوق برم من افسوس که مهری خالم با من کم شده است اوچه جان خدا جان با دل خالم رحم شب خده مهری پیشینش را برگردم خدا خدایا میخواد فریاد زند رفت از گریبانش فلک دارد چه برم نیست خدایا از دل شب تا دم صبح میان ستاره های آسمان ستاره تو رو میجویم و پس ما نشدم آجه جان آنچنان دلم میخواهد که هر صبح بس راغم آی بود گه زبانم رو شو نزنی و چه خدایا خداوندا یا به نظرم چنین می نموده باشد قطره اشک
دلی برام داشته اپاجان. وقتی که من بیمار می شدم برابری من گریه می کردید. حاضر دلکتون به دخترتون سوخت. اگر در حیات می بودید البته از ناامدی بختی دخترتون می سوختید. من گناهکارم. باید چیکار کنم که با بختی او زامین شدم؟ اشک نریزید. این خاصیت ندارد. به این هم در این خاندان غم لانه مانده است. مرا ببخشید اپاجان. شیرین، ها شیرین، بیا سری چشمه آب بمیرید. حاضر. نیت کن تا بختی بی. چی گویم؟ خدا جان بختی سفیدم ده. خدایا با دل خاله جانم مهر و شفقت ده. بعد زیارت کردم دلم سبوک می شود، خرسند می شود. خیر شما. خیر. جوشم هم اینجاست. در حقیقت به تو میزیبد. دختری خوشروی هستی. رحمت خاله جان. چی کنم که با دلم هیچ کار کردن نمیتوانم، ولی بعد اون واقعه بدت دیدم. بعد فهمیدم که اینجا گناهی تو نبوده است. گپ در دلی پسرم. روحی اپا جانم همیشه پیش نظرم می آید. جگر و دیگر. یا دیگر روی خونه که نکنیم. شیرین جانم. خاله جان.
خانه همینجا بوده است تو ما تشنه لب گشتیم. رئیس بگو من با وای فهموندم لیکن وای هیچ گپی برای گوش نمیکند. نمیدونم چیکار کنم. تو با وای ابله باز فهمون. خوب شده باز میفهمم. رستم حامدیا سلام علیکم. و علیکم السلام. و تو زمین در کار؟ در کار ها؟ روی حل زمینی تو آن همین است. ها مردک مصلحت چی شد؟ نمازی من قضا شده ایستاده است. بعد میفهمانم زنک. کردم. خدایا خداوندا گناه ما آسیان را ببخش. توبه کردم. الله چی شد؟ نشد زنک. و تو هم مردک هستی. علاجت رو یابو. زمین رو از دست نده. اقلا نیم گکتر زمین گیر. شرطی رئیس وزنین. گاوا برده فروش. خوب. انا باز دو مرغ دیگر قربان سرش خورد. لیکن تحفه زنده هدیه خاص را چیکار کنیم؟ تحفه؟ هدیه؟ ها. وای به عروسک خانه ما اشاره کرد. با کی؟ به عروسک خانه ما. شیرین رو میگی؟ ها. ساقی علایه حلاش خوره. انا دلش چی میخواسته است؟ هش کمکت کفده. دو زنی نکاهی داری. معشوقه بسیاری داری. بس بودگیست. برای چی؟ برای یک امضا؟ یک امضا؟ ای همه این را با کی میگویی زنک؟ با کی میگویی؟ رئیس شیرین را میخواهد. میخواهد برتر کند. چی تر؟ شیرین را با زمین، جای کار، آسودگی ما رئیس میخواهد برتر کند. عوض کند. رئیس روی راست گفت که اگر ما راضی نشویم پسرمان را از کار میگیرد. خودمان را باشد بیزار از جان میکند. سختی بد گرفته است لعنتی. نقص شد که تو با شیرین آشتی کردی. اکنون فهماندنت آسان می شود. من به این خلگپی جانسوز جرأت ندارم. او پگاه روز قیامت باپا هم چی میگویم؟ زنک رودو به رئیس معقول شده رئیس زن کده گیرد. چی؟ چی؟
یه بر پدری رئیستم نالا تو روی تو برین مردکم سیاه شد زنک جان تمام پگاه دختری خودتا همین خیل برآورده میدهی الکشی شد فقط حالا با شیرین هیچ چیز نگوی بعد حل میکنیم شد زنک جان یه بر پدری رئیست نالات تمام زنک جان شرافت سوزده بچه مسافر که برای چی دگونه؟ آوای عاشق بیقرار گفته است که شیرینه که گرفته ندادی دیگر به تاجیکستان بر نمیگردم در همون جنگلزارهای روسیه کار کردن نگردم بیا ای بچه در سر دیگران بار نکن بچه هم به عیب نیست در اونجا یک بیوه دو بچه دو را گرفته از حسابش کیف و صفا کرده گشته است اینش راست لیکن تو پشتی شرافت نگیر نه من چه پشتی ویا گیرم و یک دختری بیچاره و بیکس و بینوای صغیره را حیاتش را سوزان من خودم کلیم کردنی بودم صغیره بونی و دلش زده است ادگونه من پشتی ویا نمیگیرم بیچاره یک دختری بی مادر و بی پدر رو حیف کردنی و ای رو بر رئیس فروختن برای چی؟ برای یک پرچه زمین نه بیا دگونه جون بچهش را شروع می اندازیم باریزا گویم جنجال می بردارد بعد کیف کرده تماشا میکنی لک جانی پک از وقتی که وای خونه سوخته ریزا دختری علیبه که پشمک رو برده به توی زن کرده پروای یگم کس رو ندارد ای رفتمه اینقدر واهمه نکن ما به زمین تو الکی 20 تانه سالرکا 10 تانه نوری فرستادیم کی رئیس بابا؟ همین هفته باور کنید یگم کیلوش رو هم ندیدیم پس کجا شده است؟ شنیدم که به بازار بردن کی؟ میگویند که جیانتان رسول تو هم با من دشمن شدی خدا نگاه دارد رئیس من با کارهای شما ارالش نمیشوم لیکن زمین از دست میرود نهالهای پخته نابود میشود من خوردم طاقه نخوردم تو هم خوردی متهم هر روز مهمان می آید خودت همین سال چند تان سلرکه و نوری گرفتی؟ میبخشید رئیس با 800 کیلو سلرکه و 1 تن نوری کار بود نمی شود 200 گکتر زمین از دست می رود شد گذراندی برای نابود شدن 200 گکتر زمین تو از وظیفه آزاد شدی رئیس بابا التماس رئیس بابا خیز گم شو خیز رئیس التماس رئیس بابا چشم نرسه شیرین جان از روز با خالت آشتی شده ای
باز مثل پیشینه خندان و شکفان شده ای. از خاطر جمع دیدن بهتر نعمت نبوده است. خاطر جمع باشد 7000 ما از قصر و مهمانخانه های خارجه 100 پرده بالاتر است. راست. سلام دخترها، از شیشتن مانده نباشه. رحمت. شیرین مبارک شود. میگویند که صلح آشتی در خانه پایدار شده است. اکنون نوبت شما. کاشکی. کاش دخترچه من هم با مهر و محبتی بابای بیبیش کلان میشد. پسرچه ما گوی؟ نه دختر، یاردم چی میشود؟ نه تو اول به من پسرک تولد میکنی. خوب با شما بحث کردن نمیشود. در خانه تینجی هست؟ تینجی؟ سهر دادم گو رو به بازار بردن. مسئله زمین وزنی شده است. پول در کار، برای همین گو رو به بازار بردن. با همین مسئله زمین حل شود کاری کلان است. لیکن تگ دلشان زیر درباره کیم چه خیل توفه زنده بارتر گپ زده آه میکشند. توفه زنده؟ بارتر؟ روز بازار ضیافت میدهند. توفه زنده بارتر، این چی معنی دارد؟ نمیدونم. تو هم میروی؟ برای پختپز یاردمچی لازم بوده است. سحر همراهشان میروم. یگان ساعت میستم باز به سر پخته بر میگردم. من به نزدی اسب آهنینم روم. بگو همراه میرویم. مایلش. شاید او چم با ما هم مهربان شود. خورسان مراد؟ خورسان مراد؟ خورسان مراد بیا با صحرا میروه. فخته حف جان ما فخته. پخته جان پخته رویده چون گل دسته در چمنی کالخازا کشاده رسته رسته. تو دست و پا نداری، زبان هم نداری، اما مردم برای تو تلاش میکنند. میدانم تو جانی مایی، تو خوراکی مایی، نانی مایی، پوشاکی مایی. تو بدنی اوریانی ما رو میپوشانی. حتی وقتی مرگ به واسطه تو به حلق ما آب میچکانند. عاقبت کفن میشوی و ما را به گور میمانی. لیکن با وجودی همه این در ریشه تو جانم، در ریشه تو جانم، ریشه جانم، جانم.
شما همه چیز تیار کرده ایستید. من رفته رئیس پیشواز میگیرم. باید تیار کن، فهمیدی؟ شیرین درک هم نیست. گفته بود که یک دو ساعت یاری میدیم و به سر زمین میآیم. تو رفته خبر گیر. دلم کیم چل خواتیر. من میرفتم و لیکن زمینی 10 گکتره رو کارش تمام کردن در کار. سحر آبمان ها میآیند، کار سر میکنند. میدونم پخته آب طلب شده است، لیکن باید رفته خواهرت را خبر گیری. بارتر این معنیش همین که گاو و پول و ضیافت به یک پارچه زمین عوض میکنند. تو کار کردنگی من خودم میرم. نه با تو عصبانی شدن ممکن نیست. من خودم میروم. السلام علیکم رئیس بابا. خوش آمدید. السلام علیکم. عظیم جان تو از پسی کار شو. خوب شد است رئیس. مرحمت رئیس بابا. مرحمت. شاید همین کار لازم نباشد. نه رئیس جان، ما قول دادیم کو. با اختیار خودت. بله رفتیم رئیس جان. جای خوشبوی خوشباد و هوا یافتی. بله خوشباد و هوا. مرحمت رئیس جان، کنی ما و کرمی شما چقدر که توانستید. مرحمت گذارید رئیس جان. خندت زن. مرحمت. نوش جان باد رئیس جان. مرحمت. متهمی این رو از کجا یاد گرفتی؟ از شما در رئیس جان، از شما. رئیس جان در این گلستان
در همین هوای تازه یک کده سری دستی مرحبا. با خودت هم ریز. مایلش ایجا مایلش مرحبا ایجا گیره دا جان انا را جان شیرین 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 در اینجا هم نیست. شیرین دماغ شیرین چی خیل؟ به نظرم بد نیست. رو زنک جان دماغش چاق کن. رو مرحمت رئیس بابا. یک بیسته گیریم رئیس بابا. سلامت باشید. هی کیفی رئیس ها جوجه بره بدانه همش از اون آنها. کاش یگان جوانی رئیس شونده رو میگرفتم و کیف و صفا کرده بالای دیوان ملایی راحت میکردم. دراز کش راحت کن. افسوس 21 سال باز با یک الکش خدازده زندگی میکنم و یگان بار راحت نکردم. شیرین
خوابش برد بسیار نقص رفتیم رو رئیس بابا همه‌اش جا به جا همه نقص میتوانید استراحت کنید ما در همین جا شیرین کجا شد؟ دادا کجا شد شیرین؟ نمیدونم به خانه ای که کدام دوگانه اش رفت وای خانه یگان دوگانه اش نمی رود کجا شد شیرین؟ نمیدونم ما به کار خودمان آوره او را ندیدیم بچه نه باید این خیلی نشود تو با من باشی تمام جهان برایم بهشت است میترسم که از این بهشت ما رو پیش میکنم نسیم بیزنس این زمین رو خریدنی اوای زمین چی لازم؟ заводи пива сохтанӣ мегӯянд. ҳеҷ гап не. бавай тракторчӣ, қаравул, сохтмон чӣ лозим будагист? Рафта ба пешаш сар мемонем. Нахуд аз ҳамин
вазифаҳо ягон таъшро надиҳад. ана дадам омад. дада? ассалом дада. барои чӣ раиса задӣ? барои чӣ раиса задӣ? ман назадам дада. тела додам афтид. барои чӣ тела додӣ? ҳам худатро ва ҳам моро ба бало монондӣ. шириканӣ? шириканӣ? вай ба шаҳр барои коркобӣ рафт. одамони дипломдор кор намеёбанду ба вай кӣ кор ёфта медиҳад? дар куҷо хоб мекунад? ба хонаи латуфат рафтагӣ. хонаша медонӣ? намедонам. лекин вай гуфт ки хавотир нашавед, кор шавад нашавад то бего гашта меоям. амиқел гуфт? ҳа. кошки амиқел шавад, кошки баргардад. гӯш кун писарам, аз рӯзе ки шумо ба ин ҷо омадед очат касал ба хона баргард. агар очаам розӣ мебуд ба мо маъқул ки дар ҳамин вайрона дур аз одамон зиндагӣ кунем. ҳеҷ гап не писарам, ман бо очат маслиҳат мекунам, ба хона баргардед. хиста гаштанро духтур манъ кардааст. Набошад ҳамроҳат рафта ягон кори нағз ёфта медоданд. ҳеҷ гап не, ташвиш накаш. Ту зиқ нашав, як бало мекунем. Тағоям ба ту ёрӣ медиҳад. Майлаш, ташаккур. салом. Сабур ҳастам? бале. Он кас холӣ? марҳамат. раҳмат. ассалому алайкум. ассалому алайкум. марҳамат. ҳозир як дақиқа. خب اگر خطا نکنم نامت شیرین. ها شیرین. بسیار نام موافق. از قشلاق کی اومدی؟ امروز. خیر در قشلاق تنجی؟ ها تنج. آرامی؟ تو همراه لطافت در یک سن میخوندی؟ همسن بودید ها؟ میدونی
تو باید بهترش به یگان دانشگاه داخل می شدی، تحصیل را دوام می دادی، آخر آینده خودت را فکر کن. اکا جان شرایط نداره. میدانم که یگان خشتبار در شهر نداری، نه. جای زیست هم نداری. نه. شیرین جان، در کارخانه ما همه کارکنان با اختصاص کار میکنند، کامپیوترچی‌ها، انژینرها، پروگرامیست‌ها. من حالا با یک دوستم زنگ میزنم، آنها فابریکه دوزندگی دارند، خطا نکنم خوابگاه هم دارند. با خوابگاه تو را تامین میکنند. به فکرم در مدت 1 یا 2 ماه کسب یاد میگیری. محمدالله سلام علیکم. کارها سازم آخر؟ اجرا شدن آخر؟ تو بلایی بلا. گوش کن، یک خواهش دیگر. یک همصنف لطافت از قشلاق آمده است، یگان اختصاص ندارد. التماس یک جای کار پیدا کن، بعد اساسش با خوابگاه تامین نما. مایل هیچ گپ نه، من قرضدار. خوب شده است. مایل سلامت باش. امروز ساعت قریب 5 شد، دیر شد. حاضر من با خودت سراغه می نویسم، پگاه سحر قطعی پیش اون کس می روی. پگاه بر وقتر نزد وی می روی. مایلش. سلامت باش. تشکر. خوش باش. چرا گوسفندها خراب؟ خودی شکل نوعی دیر آمده ایده. حشر نیسته، یم جیم نیسته. خنی گوسفندهای تعریفی؟ اینا همه برابری بزغاله کو؟ حرکت میکنه در رئیس حرکت میکنه. خوشاک ته، کنجوره ته، چند گوسفند داری؟ خزر ته. اینجا از 1000 زیاد کو؟ برکه دای زیاد شده وایش مالی سالیم بای. ایناش مولی سلیم، ایناش مولی حکیم، ایناش مولی نسیم. حقی من کنی؟ اکو باقی من همش ایقته عینک، همش ایقته. مایلش حال میکنیم. سلام علیکم. ممکن؟ مرحمت. البته وای گفتگیرم حل میکنیم. البته
مرحمت شنید رحمت شما شیرین ها من دیروز صبرش زنگ زده به ما گفته بودن که شما به کار قبول کنیم حتما این رو حل میکنیم و به کار تعیین میکنیم در شهر یگان کس دارید؟ نه منزل دارید؟ نه هیچ گپ نه ما خوابگاه هم داریم فابریکی دوزندگی داریم معاش نقض میدهیم همش نقض میشد استید که شما چند ساله اید؟ 17 ساله 17 ساله؟ چخیل میشود 17 ساله به کار قبول نمیکنند و خیلی که لاجش میابیم حرکت میکنیم شیرین من به شما یک چیز میگویم چی خدمتی که شما میگویید من اجرا میکنم خوابگاه جای کار معاش نقص فقط از شما یک التماس دارم دوستی نزدیکی که در قبط من باشد ندارم از شما خواهش میکنم که دوستی نزدیکی من شوید شما چی میگویید نفهمیدم شیرین جان من میخوام که یک عمر در خدمت تو باشم نه. شیرین جان رحمت کنم شیرین لازم نیست شیرین جان شیرین من ژورنالیست جمعه عبدالقیوم پور مرا نزد شما روان کردند گفتند که شما خیلی یک مفتش خوب هستید همه خواجگی رو نظم میدونید ما گپ در این که باید همراه شما یک تحقیقات ژورنالیستی گذرانیم در باره خواجگی داری جهت اقتصادی جهت اجتماعی مردم درباره قانون ویرانکنی حقوق ویرانکنی ها شاید یک سلسله مقاله ها نویسیم چاپ کنیم شما الکی از این خبر دارید بله به من خبر دادند خیلی خوب نباشد بیاید حاضر یک مصلحت کنیم که ما تحقیقات رو از کدام ساحه یا از کدام خواجگی سر کنیم از خواجگی ظفر ها برای چی محض از ظفر برای آن که شما این خواجگی را نغزکک میدانید و درباره وی یک چند مقاله های تعریفی هم نوشته جناب ژورنالیست برادری عزیز ما در حقیقت مقاله تعریفی نوشتیم لیکن میدونید که ما چند روز این خواجگی رو آموختیم ما با تمام حجت های این خواجگی شناس شدیم و حجت ها نشان میدن که کار خیلی خوب است ما یک چند بار برای این حجت ها فریب هم خوردیم منه با این مواد ها شناس شوید مرحمت خواجگی ظفر من سال دیگر خوب در این سال کمتر بارانگری زیاد شده بود لیکن در سال گذشته حاصلناکی خیلی بلند شده است و نه این فقط سایه چرواداری نه گپ در این که با ما چنین حجت ها رو نشان داده بودند ولی نشان دادها تماما دیگر بودند بیاید خیر در آخر سال بینیم که چی خیل شده است نه تماما دیگر حجت هایی که به ما نشان داده بودند تماما دیگر بود میدونید برادر همه گپ هم در سر آن که ما به این مردم باور میکنیم وقتی که رهبر خواجگی به ما یک رقم و حجت رو نشان میدهد ما حق نداریم که به وی باور نکنیم و ما مثل شما از سر نو تفتیش کردن نمیتوانیم با این حق نداریم انا برای همین ما باید همراه تحقیقات ژورنالیستی گذرانده حقیقت رو روی آب براریم من راضی رفیق ژورنالیست لیکن سراسیمه نشوید خوب شده است
بیا السلام علیکم. بیا نترس. ای دوستی خلق با اندوهی گران و تو خبر میدهم که امسال دختری شاهی پری به قشلاق ما نآمد و گفت که دیگر نمی آید. خودش به طور قطعی گفت، ولی دختری شاهی پری با علم گفت که در قشلاق شما به من جای نیست. مثلا شیرین باز عذاب دادند. انا عظیم تو را زد و هیچ کس به تو یاری نرساند. پگاه من مکتوبم را به تو میرسانم. همه امیدم به توست. مکتوبم را پنهان کردم نسیم. همین طور خوب میکنم. رئیس، درک شیرینه افتم. به شهر رفته بوده است. امشب در خانه لطافت مونده است. تو فهمیدی که همان شب به من کی خلل رساند؟ پسر خالش ریزا. او کالتای لعنتی. نزدیکتر بیا. خودی همین روز مسئله حل کنید. شد رئیس. شد، مسئله حل میکنم. خوشروچه احوالت وزنی؟ از راه دور آمدی؟ کارکوبی آمدی و کار نیفتی؟ از کجا فهمیده دفعه جان؟ من در همین جا کار میکنم. تو بر این دخترها را هر روز میبینم. بیچاره‌ها از راه دور به امید میآیند و ناامید میروند. کار نمییابند. آخر برای کاری نغز یافتن
هم پول در کرو هم تقا. ولی تو خوشروچه شیرینچه یگان تا اینها رو نداری. خیر بیا مان این گپ ها رو. رفتیم شب رو در خانه من روز بکن. شبانه در روی قشلاق عذاب میکشی. نه اپا جان، قشلاق ما اونقدر دور نیست. نه نگو، ستارت معقول شد. معلوم که دختری نغز هستی. گوش کن منبع، امشب خیشوی من میویند. اگر به یگان توش معقول شوی جایی کاری نغز یافته میدهند. آنها گپی من رد نمی کنند. چه خیلی معقول شوند؟ چه خیلی که دخترچه های نغز معقول می شوند. خدا کته بنادانی نزن. معلوم که راضی هستی. گوش کن منبع. سلطان تاکسی بیار. این سسترو خطا مزش نیست. نکیتون از سرتون مونه. بازی رپاش کن. انا مکتوب همش در همینجا نوشتگی. من با تو باور دارم. باور. من ای مردی اسیر، من با تو تعظیم میکنم. عظیم مرا زد. رئیس جزایش رو میبیند. البته میبیند. دختری پری رو به نزد من بیار. شیرین رو الهی بخت. من باز میایم. من به تو باور دارم. همش نقض میشود. انشاءالله نقض میشود. ای بی خودم هم هست. با یک لقمه مفت فریفته شدم. درباره رئیس گپ و کلوچه زیاد است. ولی چرا یکون کس به طور جدی عرض نمی کند؟ آخر چرا شما نمی سنجید؟ در سنجش حجتهای خواجگی عیب نیافتند. ولی شکایت زیاد و عریضه دهنده نیست. سبب رو نفهمیدم. رئیس ما را پشتش مستحکم. یک مقال خلق است. با بد برابر نشو که بد را بدکرداری هایش میزند. خدا وی را شرمسار و شرمنده میکند. چرا شما این مقال و این عنعنه را ویران میکنید؟ گپ در سر آن که مردم گپی خالی دارند. کردارهای رئیس را همه میداند، لیکن یگان فکت و دلیل ندارند. این فکت و دلیل ها را فقط من میدانم. ولی تا زمانی که شخصا خودتون ضرر ندیدید خپ و دم گشتید. همین طوره؟ آخر طاقتم تاق شد. دیگر یگان علاج نماند. کارد به استخوانم رسید.
اکا اگر من رفته وضعیت را به رئیس فهمانم شما را به کار اولتان برقرار کنند چی؟ راضی می شوید؟ ایستید که دادر شما به رئیس یگان خیش تباری داره این چه اهمیت دارد؟ یا اینکه جوان دو از برار کارتان میترسیدن؟ من به شما باوری ندارم. رفت و رئیس به شما یگان وظیفه بلند دهد در رب عریضتان را گشته میگیرید. این کار چندی بار شدگی؟ نه، من مردی دورویه نیستم. میترسم البته، لیکن تا این درجه پس نمیفرایم. التماس همان عرضه مرا دیده برایت. خوب، به هر حال عریضه شما را ما میسنجیم. هزار رحمت، هزار رحمت. خوش آمدید. سلامت باشید. رحمت، هزار. خوش آمدید.
رفتی بکنم فریاد نالم و کامم زهر باشم هر نبالم و کامم زهر باشم هر نبالم نگیرد خال هرگیز جای مادر چرا دادی مرا بر دست خالم نگیرد خال هرگیز جای مادر چرا دادی مرا بر دست خالم چرا دادی مرا بر دست خالم از فوک آویزانت معلوم که کار بود نشده است امضا نکرده بود از جوان مرد امضا نکرده است؟ آه حیفی مرغ و برم آه حیفی تحفه زندم آه نصیبش نکنده از پاچکای بینش براده تفتیش زیاد شده است اکنون زمین دادن ممکن نیست میگوید اما به زمین چی کار میکنه؟ دیگر زمین نمانده است با نسیم باغی کلان داد کو؟ علم من این رو نمیفهم با یک کس ممکن با کسی دیگر ناممکن رئیس خواجگی هم برای همین در کار است همه کلوکر صاحب زمین شدند و ما نه اقلا نیم گکتر زمین گرفته نمیتوانی نمیدانم سرم به کجا زنم زنه چپا کنه یک آقش باید نمانه ایستد اکی عظیم اکی عظیم تقا جان نکنه اکی عظیم سفارش باید جیراشا خلق اکی عظیم زنه اکی عظیم من دیگر جای استقامت ندارم اکی عظیم زنه نکنه اکی عظیم نه شما چیکار میکنه؟ نکنه خانم ویران نکنه نکه جا التماس خانم ویران نکنه ریزا نکه یزی نکنه التماس سردیه ریزا نکه یزی باقی من گناه ندارم سردیه التماس خانم را ویران نکنه خانم ویران کرده بس نبود باز ریزا رو میپرد ریزا مکر و فریب در ظفر باب کردین السلام علیکم رفیق و برگردی علیکم السلام منم مرحمت بینید روزنامه اینجاست؟ منم به من فقط رقموی گازete بینید مکر و فریب در ظفر قاندوت زن جمعه عبدالقیوم پور این نبینیده همه فقط رقم های خودم دادگی هزار رحمت پرسش بوده در این دنیا بیا رفتیم این رو
ба бахчаҳо хонда медиҳем. ором шав духтарам, ҳамааш назм мешавад. масъала вазнин ака. писари шумо дар вақти муҳокимаи масъалаи замин бо раис муноқиша карда ба ӯ мушт бардоштааст. ҷавон да камакак тезӣ кардааст. бале амак, мефаҳмам. вале агар раис аз гуноҳаш нагузараду аризаашро нагирад, камаш писаратон 3 сол ҳабс мешавад. чанд сол? 3 сол? охир раис ба ин маҷбур кардааст. инро ба назар намегиред. ризо як одами сода аст. ба инсон тез бовар мекунад. ба хотири некӣ кардан то дирӯз заминҳои раисро бепул шудгор мекард. ором шавед хоҳарҷон, худатонро ба даст гиред. ором шавед. ба шумо азабиштан мумкин нест. шумо ризоро намедонед, фақат ба раис бовар мекунед. хоҳарҷон, ман на раисро мешиносаму на каси дигарро. ҳоло бошад, даъво омадааст, ҳуҷҷатҳо пешниҳод шуданд. ман ҳамин тарафҳои парвандаро дида баъд хулоса мебарорам. ором шав духтарам, хез рафтим. ба ҳар ҳол ҳақиқат будагист. ором шав духтарам, ҳамааш нағз мешавад. ором шав, рафтем, хона меравем. خدای الهی کارت با سود و میلیسه و دکتر نافتد. 7 پوستت را کنده میگیرند. گاومان را فروخته پسرمان را خریده گرفته میتوانسته باشیم. خدا میداند. ممکن؟ شما نزد من؟ ها. مرحمت. مرحمت. شنید. رحمت. خب تینجی نومتون چی؟ شیرین ما اسدوان.
давомаш. дар ин ҷо акамро маҳкам кардан. номаш чӣ? ризо камолов. ҳамон ризо камолови авбош аст. ана делаш дар дасти ман. вай гуноҳ надорад. ҳамааш гуноҳи ман. аз пушти ман шуда вай бечораро шинонданд. духтарак, ту чанд солаӣ? 16 сола. ба 17 қадам мемонам. ту мефаҳмӣ чиҳо мегӯӣ? ба ман бовар кунед. акай маро ҷавоб диҳед. ин гуноҳи ман аст. парвандааш дар дасти ман. ҳамааш маълум. шоҳидони зиёд ҳастанд. рӯзи ҷиноят худи ту дар ҷои воқеа набудӣ. акай муфаттиш, сабабгораш манам. агар ман якравӣ намекардам, ягон гап намешуд. илтимос, гапи маро то бо охир гӯш кунед. ман ба ҳама ҷазо тайёрам. барои аз ман қасос гирифтан, акай маро бо тӯҳмат маҳбас карданд. риза ягон гуноҳ надорад. ширин, мо ҳамашро месанҷем. фақат ту хавотир нашав. санҷед, лекин акай маро халос кунед. ту ба хона рав. баъд ман ҳамашро ба ту хабар медиҳам. майаш. марҳамат. ана бинед борон аст. шояд шуморо гусел кунам, а? чӣ гуфтед? раҳмат. хуш омадед. боз биёед. амаки, пула додӣ? пула додам. ташаккур. рафтем. о тинҷимӣ? ором. чӣ мекавӣ? ҳозир мебинем. من این لحظه را خیلی باز انتظار بودم. تو از روی قانون با ماده 319 قسم 4 دستگیر شده ای. تو حبس می شوی. کمش 8 سال حبس می شوی. من به تو وعده می دهم. نه گناه تو پر را اثبات شد. اول تو شین. شین. ҳойти рончак, маро дастгир кардан осон нест. далел нест. ин пул далел шудан наметавонад. вай пули қарзашро овардааст. вай қарздор аст. худаш доим илтимос мекунад. ба ҳаққи арвоҳи гузаштагон ман розӣ шудам.
ایناش چی؟ وای عاشق شده است. چی؟ عاشقی گناه است؟ شیرین هم عاشق شده بود ها؟ شیرین این تهمت است. من به وی دست نرساندم. بچه گیرامان پشیمان میشوی. اینجاست رئیس؟ سلام. تلفن ها جواب نداد. حاجی نسیم یک نافهمایی شده است. مرا حبس کردنیند. برای چی؟ گویا که پاره گرفتم. با کلان ناحیه خبر ته؟ چی؟ خبر دیم؟ کلان خودش خبر داشتگیست. پاره که گرفتی؟ حالا مینتر جزا میگیری. من هم عرض میکنم تو پاره نگرفت مسئله ساختمان زباد پیوا رو حل نکرد. حاجی نسیم ما جوره های جانی هستیم. مجبور بودم که با این گرگی درنده آشنایی کنم. یک کار خدای را به پاره اجرا نمیکند. من میدانستم دولت در غمچه‌اش را دراز پرتافته است. یک روز نه یک روز میکشد. انا امروز رسمانی تو را کشید و جانی ما هم از تو خلاص شد. حاجی شوخی نکن. وضعیت خیلی جدی است. حاجی میفهمی به من علم میکند که برای یک امضای تو چقدر من تو را ضیافت دادم. من در 27 مملکت خارجه بودم و با صاحبکاران آنها شرطنامه بستم ولی یگان دلار صرف نکردم. برعکس آنها به من برای آبادی کشور گفته تحفه های دوستانه میدادند. خراجاتی به تو کردم از خراجات سفرم کلانتر است. برای چی به تو پول دادم؟ برای آنکه قشلاقم را آباد کنم. من خودم با شما شاهدی میدیم. این خیلی پرخور و غارتگری خلق را سخت گیرید. حاجی کفایه شاهدان به اینجا امضا گذارید. سرژانت لبه برید. اطاعت منم بگذارید. شما بر وقت شادی میکنید. من آچه ایزاری همه اتان را نشان میدیم. شادیانه رئیس با دلیل‌های شیعی دستگیر کرده شد. نشاندادهای تو به من خیلی کمک کردند. تشکر بته. خیرت. ولی احوال اکای من چی شد؟ آرام شد. همه اش حل می شود. امروز مسئله او را می بینیم. این را هم حل می کنیم. اکام رو جو می دی؟ با این باوری هم هست. زیرا شاهدان گپای تو را تصدیق کردند. رحمت کمان با شما. شیرین گوش کن. نقشه تو چی خیلی است نه؟ کجا روانه ای؟ امروز با شعبه معارف ناحیه رفته بودم. گفتن که برای به دانشگاه داخل شدن کوت پرزنتی میدن. بسیار خوب. من یک تکلیف دارم. شیرین چی می شود که غمخواری آینده تو را من به عهده خودم گیرم؟ نفهمیدم. شما با من خدمت کلان کرده، رئیس رو محکم کرده، اکم رو جواب میده. نه شیرین تو مرا نفهمیدی. مدت 2 هفته ای که من با تو با میخورم من با صمیمیت و پاکی تو باور کردم. شیرین
تو همه چیز را میفهمی. من یتیم کلان شدم، مثل تو بی پدر هستم. شیرین، من آرزو دارم که ما و تو هم قسمت و هم تقدیر باشیم. شیرین، فقط راستش رو گوی. راضی میشوی؟ شما ما رو مسخره میکنه. نه شیرین، برای مسخره کردن از روی قانون جزا میدهند. شیرین، امروز اپم به شهر می آید. کلبه غریبانه مرا آرام می دهد و هفته دیگر توی می کنیم. شما جدی میگه؟ پر جدی. گپی شما برایم افسانه می نماید. شیرین، بیا افسانه یکدیگر شویم. دوامش. اول مرا نسیم بیزنس از راه زد، بعد مرا خدا زد. سزای من همین. شما میدونید که نسیم نسیموف با لقب نسیم بیزنس فقط در خواجگی شما فوچریستی پختکاری بوده است، لیکن از ساحه کشاورزی خیلی دور است. من خبر ندارم. از اینش چی؟ از آنم خبر ندارد که وی با بهانه پختکاری و ساختمان زواد پیوا در آنجا به نشع جلابی مشغول است. نه به خدا که نمیدانم. شما چه شرح میدید که در داخل زواد پخته شما یک چند کیلو گیرئین پیدا کردند؟ دادر، من از مردن خودم خبر دارم و از این کار نه. این کار را به گردنی من نزنید. من به هر جزا سزاوارم، ولی از این کار خبر ندارم. آرام شوید، آرام شوید، ما نظر میگیریم. از تو یک التماس، مرا یک بار با همون نسیم بیزنس روبرو کن. چقدر وی آدمی نابکار بوده است. رفیق رئیس، دیدن او را بسیار کسان آرزو میکنند. او را البته میابیم و او جزای سزاوار میگیرد. ای خداوند کبیر، من با کی سر و کار گرفتم؟ سرژانت، گوش بکن رفیق مفتش. برید. حجت رو نشون دید؟ مرامت؟ حجت رو مرامت؟ شما نسیم هستید؟ بله. رو میروید؟ تینجیست؟ تینجی. اپای شرافت، ما به نیتی خوشبخت شدن شیرین آمدیم. خوشبخت شوند. چیزی که شیرین گوید. شیرین؟ ای شیرین، اینجا بیا. پیستا. ای خدا جان. لبه خوالا جان.
ба гапи меҳмонҳо чӣ мегӯӣ? холаҷоном ҳар чӣ ки гӯям. холаҷон, шумо ба ман ҳамчун модар, ҳам падар, ҳам хоҳар. гардиши рӯзгор ба дилҳои мо сиёҳӣ ёбад, вале ба ҳаққи арвоҳи падару модарам, ба ҳаққи меҳрубониҳои айёми кӯдакӣ кардаатон, биёед ин кинаю бадиҳоро аз дилҳо дур созем. ман бештар аз ҳар вақта ба дастгирии шумо, ба дасту дуои шумо муҳтоҷам. ба ҳаққи худо раҳмати апам бубахшед. الهو آمین. خوشبخت شوید. الله اکبر. روانم کرد پیش داد